سلام به دوستان و همراهان عزیز پادکست پوزیشن کلاب. به اپیزود 4 خوش اومدین. پوزیشن کلاب یه جامعه تشکیل شده در تلگرامی که پوزیشن های آکادمیک و تحقیقاتی از جمله فرصت های تحقیقاتی در مقاطع ارشد و دکتری و همچنین فرصت های پستاک رو اونجا به اشتراک میگذاریم. ما به چالش های ورود و موفقیت در موقعیت های علمی آگاهیم و برای تسهیل و دسترسی بهتر به این مسیر در کنار شما هستیم. طی چند هفته اخیر ما شروع به انتشار یک مجموعه پادکست و همچنین ویدیوهای کوتاه کردیم تا به قصه شکست‌ها و موفقیت افرادی که قبلا مسیرهای مشابه شما را طی کردند گوش بدیم و ازشون درس بگیریم. توی قسمت اول به موضوع موفقیت در مصاحبه‌های آکادمیک پرداختیم تا چطور خودتون رو از دیگران در مصاحبه‌ها متمایز بکنید. توی قسمت دوم به اصول مکاتبات آکادمیک پرداختیم تا بتونید توانایی‌ها و ویژگی‌های منحصر به فرد خودتون رو به درستی به مخاطب عرضه بکنید. و در قسمت سوم در اولین گفتگوی 2 نفره با مهتاب حرف زدیم در مورد رویای امریکایی و همچنین به قصه ها و چالش هایی که مهتاب سپری کرده بود گوش دادیم. مخاطب پادکست ما به نظرمون گستره از دانشجویان از سال دوم لیسانس به بعد شامل دانشجویان ارشد، دکتری و همچنین اپلیکنت های پستاک یا حتی محققان جوان هم هستند. مأموریت ما توانمندسازی و الهام بخشی به جامعه علمیه و در ادامه مسیر ما فقط در مورد اپلای قرار نیست صحبت بکنیم. خیلی از مباحث مربوط به موفقیت‌های شخصی و توسعه شخصی و شغلی رو هم در نظر خواهیم گرفت و سعی می‌کنیم یک پادکست قصه گو رو بهتون عرضه بکنیم. شما از طریق پلتفرم‌های مختلف میتونید به این پادکست گوش بدین، اشتراکش رو بگیرید و خیلی زودتر خبردار بشید وقتی یه اپیزودی منتشر میشه. شما از طریق کست باکس، اپل پادکست، اسپاتیفای، یوتیوب و تلگرام میتونید به این اپیزودها گوش بکنید. ممکنه که طول مدت این قسمت‌ها زیادتر از نرم یه پادکست معمولی باشه، چون هدفی که ما تعیین کردیم اینه که ما می‌خوایم توی این پادکست‌ها به قصه ها گوش کنیم و این قصه ها نیاز به مقدمه چینی و حتی ایجاد اون کانتکست داره و پیشنهاد می‌کنیم که اگه می‌خواید به صورت محتوایی به قسمت‌های مختلف یک قسمت گوش بدید، میتونید از طریق یوتیوب و کست باکس روی تایم استمپ موضوع صحبت شده کلیک بکنید و به اون قسمت خاص گوش کنید. 2 مورد رو از اپیزودهای قبلی نیازه که بهشون اشاره بشه. یک مورد رو مهتاب توی اپیزود خودش اشاره کرد که تکمیل میکنه اپیزود مربوط به مکاتبات آکادمیک رو که شاید اون ایمیل زدن و قبل از ادمیشن گرفتن به منظور اپلای به اساتید توی رشته های ساینس که خیلی وابسته به اینن که فاندینگ از سوپروایزر مستقیما نمیاد مثل رشته های انجینیرینگ شاید مفید نباشه. خوبه اون قسمت اپیزود مهتاب رو گوش بکنید اگر رشته‌تون مرتبط به ساینسه. یه موضوع دیگه این که صرفا حتی تو اروپا تا زمانی که پوزیشنی ادورتایز نشده باشه ایمیل زدن به اساتید خیلی عرف نیست و اساتید معمولا پوزیشن های پی اچ دیشون ادورتایز میکنن و بعضی که ادورتایز شد یه تایم محدودی هست که شما میتونید طبق پروسه‌ای که در اون پوزیشن قید شده واسش اپلای بکنید. و موضوع دیگه اینه که ممکنه برای شما طول بکشه که یک ایمیل رو درفت بکنید، خیلی بالا پایینش بکنید، خیلی نگران باشید که این چیزی کم و کاستی نداشته باشه. این چیزی که با تمرین حل میشه. مراجعه به اون کتب یا منابع آنلاینی که توی اپیزود مربوط به مکاتبات آکادمیک بهتون معرفی کردیم میتونه کمک کننده باشه، اما چیزی هست که واقعا با زمان و تمرین حل میشه. موضوع این قسمت ما پیدا کردن استاد هستش. این پیدا کردن استاد فقط مربوط به مقاطع تحصیلی ارشد دکتری نیست. این میتونه مربوط به پوزیشن های آکادمیک حتی برای محققین جوان و پستاک هم بشه. در این قسمت من خیلی خوشحالم که مهتاب و علی رو در کنار خودم دارم تا جنبه های مختلف پیدا کردن استاد و موقعیت های علمی رو بررسی بکنیم. ما تمام تلاشمون رو میکنیم که توی این اپیزود به جای ماهی دادن به شما ماهیگیری یاد بدیم. دیسکلیمر اصلی این اپیزود هم اینه که پنلی که ما امروز داریم تا حد زیادی میتونه مباحث مربوط به استم یعنی ساینس، تکنولوژی، انجینیرینگ و متماتیکس رو کاور بکنه، ولی چیزهایی که از دل این قسمت یاد میگیریم قابل تعمیم به اپلیکنت های مختلف رشته های مختلف. علی و مهتاب عزیز خیلی خوش اومدین.
اگه صحبت ابتدایی دارید لطفاً مطرح بکنید تا وارد مبحث بشیم. سلام هیراد و علی، بازم ممنون از دعوتت. امیدوارم که امروزم بتونیم یه سری مباحث جدیدی رو کاور بکنیم که به درد بچه هایی که تو پروسه اپلای کار پیدا کردن یا پستاک هستن بخوره. منم سلام میکنم ایراد جان به شما و به مهتاب عزیز و همه شنوندگان عزیزمون. امیدوارم که این گپ و گفته این بارمون هم بتونه اندک سودی به مخاطبمون برسونه و رو به جلو ببردشون. من تصور میکنم که این اولین مطلب آموزشی باشه که به جا میگم شاید تو دنیا و نه فقط به زبان فارسی، که ما به این جزئیاتی که براتون آماده کردیم میخوایم روش‌های مختلف پیدا کردن استاد رو بررسی بکنیم. ولی قبلش نیاز به یک سری فرضیات داریم تا بتونیم مسئله پیدا کردن استاد رو قابل حل بکنیم. اولین فرض ما اینه که شما میدونید چه تاپیک ریسرچی رو به صورت کلی دوست دارید با توجه به مهارت‌هاتون، سابقه تحصیلیتون و سابقه تحقیقاتیتون. اینکه چطور به این برسید که چه تاپیکی رو دوست دارید خودش یه موضوع جداییه و بحث مفصل خودش رو میطلبه، ولی قطعا کانال اپلای کلاب میتونه کمک کننده خوبی باشه که به این مرحله برسید. یکی از پارامترهای مهم تصمیم گیری زمانه، اینکه ما چقدر زمان داریم. مثلا الان ما 2 سال تا اپلای فاصله داریم یا پنجره بعدی که داره میاد میخوایم اپلای بکنیم. این پارامتر میتونه به شدت تصمیم گیری رو محدود بکنه و ما اگه زمان محدودی داریم باید بهینه جلو بریم. پس میخوایم از نتورک هایی که داریم استفاده بکنیم تا سریعتر به نتیجه برسیم، مستقیما با اساتید تماس بگیریم، حتی پروپوزال و اکسپرشن آف اینترست آماده‌ای داشته باشیم و منعطف باشیم برای اینکه برای موقعیت‌های مختلف خودمون امتحان بکنیم با توجه به در نظر گرفتن محدودیت زمان. خب ما روش‌های پیدا کردن استاد رو شروع می‌کنیم و یکی یکی جلو میریم از کلاسیک ترین روش‌ها که باهاشون آشنایید تا روش‌های هوشمندانه تر. اولین روش کلاسیک قطعاً مراجعه به سایت دانشگاه‌ها هستش که یکیش رو قبلا توی اپیزود مکاتبات بررسی کرده بودیم. روش اگزاستیو سرچ هست که شما مثلا قصد دارید برای آمریکا اپلای بکنید، میرید توی دانشگاه‌های مختلفی که قصد دارید اپلای بکنید، میرید اساتید دپارتمان های مختلف رو لیست میکنید، بهشون وزن میدیم با توجه به معیارهای تصمیم گیری و پارامترهایی که دارید و بر اساس اون مرتب سازی که انجام میدید شروع میکنید به انتخاب اینکه به چه اولویت اپلایی برسید. و مورد بعدی توی همین یونیورسیتی وبسایت ها اینه که بعضی از دانشگاه خودشون جایی رو دارن، صفحه‌ای رو دارن که اساتید یا رشته‌های یا کارهای تحقیقاتیشون رو معرفی میکنن و از دل اون هم، یعنی از دل خود دیپارتمان، اون صفحه مخصوصی که داره کار ریسرچش رو پرزنت میکنه برای اینکه فاندینگ صنعتی جذب کنه، برای اینکه دانشجو جذب کنه، هم شما میتونید به لیدهای مشخصی برسید. یا مثلا توی یک سری از دانشگاه‌هایی که خیلی استاد محور هستن، یعنی مکاتبه با استاد اکیداً توصیه میشه، مثل دانشگاه استرالیا، خیلی از دانشگاه تلاش میکنن این صفحه داشته باشن و اساتیدشون رو پرزنت بکنن که این توانایی ها رو داره و این اسکیل ها و شما میتونید به این دلیل باشون مکاتبه بکنید. در مورد همین یونیورسیتی وبسایت ها بحث اگزاستیو سرچ اگه موضوع تکمیلی هست و اون بحث پورتال های ریسرچ، مهتاب و علی لطفاً تجارب زیسته خودتون رو مطرح کنید. روشی که گفتی هیراد روشی بود که من خودم هم موقعی که سری دوم اپلای میکردم خیلی روش مانور دادم. خب خیلی کار میبره برای اینکه دونه دونه باید بری نگاه بکنی. من به شخص یه فایل اکسل داشتم، به ترتیب دانشگاه ها رو جاهایی که میخواستم، حالا رنکینگش برام مهم بود، شهرش مهم بود، میرفتم فاندینگ ها رو نگاه میکردم که چقدره. بعد از توی اون لیست دانشگاه ها میرفتم استادا رو نگاه میکردم. یه فیلتر بعدی استادایی که ریسرچ اینترست هاشون با من یکی بود و بعد دونه دونه شروع میکردم استادا رو نگاه کردن. خب یه سری سایتشون خیلی آپ تو دیته که خیلی کمک میکنه برای اینکه شما میتونی ببینی الان چند تا دانشجو دارن، دانشجوهاشون چند ساله که اونجا کسی در شرف فارغ التحصیلی هست نیست، کارنت گرانت هاشون چیه، چقدر پتانسیل دارن و پروژه هایی که فعلا روشون کار میکنن چیه و اینا رو دونه دونه
توی هر صفحه اکسل که جلو میرفتم فیلتر شده بود دیگه از شیت اول به جلو و هی لینک ها رو میذاشتم و در نهایت هم یه صفحه که فالو آپی که اگه ببینم چجوری پتانسیل داره این استاد اپلای بکنم نکنم، چون بعضی جاها که اپلای میکردی درسته که به استاد ایمیل نمیزدی، در ارتباط نبودی، ولی توی یه قسمت از اپلیکیشن میپرسید که 3 نفر یا 5 نفر از استادایی که شما علاقه داری باهاش کار بکنی رو اینجا برای ما لیست بکن. خب میخواستم یه چیزی باشه که مرتبط باشه، یه چیز پرت و پلا نباشه و از طرفی هم بدونم وقتی اگر 1% من اینجا ادمیشن گرفتم، پتانسیل این که یه استادی که کارش علاقه داشته باشم، حالا یه سری گزینه‌های دیگر هم معیارهای دیگر هم داشته باشه، اینا رو بتونم اونجا توی گزینه‌های روتیشن گرفتنم داشته باشم. یه مسئله که مثلا پیش می اومد اون استادایی بودن که وبسایتشون آپدیت نبود و این خیلی کار سخت میکنه. این اتفاق کم نمیافتاد. از شانس من نمیدونم داستان چی بود، مشخص بود که وبسایت آپ تو دیت نیست، برای اینکه دانشجوهایی که لیست کرده بود وقتی میرفتی اسمشون رو سرچ میکردی میدیدی طرف الان چند سال داره کار میکنه یا پروژه هایی که داشت کار میکرد کارنت نبود. حتی استاد خودم که بعدم باش پی اچ دی کار کردم کلا اعتقادی به این که بخواد وبسایت رو آپ تو دیت بکنه اینا نداشت. یه جایی هم از این یه ضربه بعدی خوردم، به نظر می اومد که سایت رو آپدیت کرده استاد و من یه پروژه‌ای رو دیدم که حالت جنرالش این بود که 3D پرینتینگ با لایف سیل بود که بتونی مثلا اندامهای فانکشنال 3D پرینت بکنن. خب خیلی چیز جذابی بود، یه چیز اینتردیسیپلینری بود بین شیمی و بایومدیکال انجینیرینگ. خیلی من نظرم رو جلب کرد و دوست داشتم که روی این پروژه مثلا بتونم کار بکنم. استادی هم که روش کار میکرد تو فیلد شناخته شده بود، اصلا توی دپارتمان بایومدیکال انجینیرینگ بود و رو حساب این که روی این پروژه خیلی مانور داده بود رو وبسایتش، کلی راجبش صحبت کرده بود، پیپراشو گذاشته بود، گرانتاشو گذاشته بود، برداشتم این بود که این پروژه الان در جریانه و خیلی براش مورد توجه و جزو تاپ پرایوریتیاشه. خب جزء روتیشنام اینو انتخاب کردم این استاد. بعد که رفتم تو لبش دیدم که نه، اصلا اون پروژه یه چیزی اون گوشه موشه ها داره خاک میخوره و خبری ازش نیست، اصلا یه پروژه دیگه داره روش کار میشه. یه چیزی که تو این مسئله سرچ اگزاستیو سرچ پیش میاد اینه که مطمئن بشیم از یه راهی که پروژه هایی که الان توی سایت لیست شده اولا بروزه و واقعا اونا داره روش کار میشه تو لب. اگر چیزیه که واقعا اینترستدین و من بعدتر یاد گرفتم که خب برم یه ذره سرچ بکنم ببینم ریسنت پابلیکیشن ها چیه یا از بچه ها بپرسم، دانشجوهای فعلیش. این یه مسئله خیلی مهمیه که فکر کنم بهتره که بچه ها بهش توجه بکنن. درسته که ممکنه 5 تا 6 تا یا حتی بیشتر پروژه لیست شده باشه روی وبسایت، ولی الزاما همه اونا به یه اندازه توی آزمایشگاه روش وقت گذاشته نمیشه. ممکنه که اصلا یکی دو تاش فعلا به عنوان بکاپ باشه خیلی، یا به یه جایی مشکلی خورده فعلا کار روش نمیشه. اینو در نظر داشته باشن. آره خب اگه خاطرت باشه من پیشتر اشاره کردم که خودم این کارو کردم، اگزاستیو سرچ رو. دلیلش در واقع یکی از کنفرانس های شاید اولین دوره کنفرانس مهندسی روباتیک و مکاترونیک ایران بود که هدف دبیرخانه این بود که استادای ایرانی داخل امریکا رو رصد بکنه و ازشون دعوت بکنه برای ارسال مقاله و توجه به این کنفرانس. فتح بابی شد در این که مثلا ما بریم 50 ایالت امریکا رو رصد بکنیم و لیست استادای ایرانی رو استخراج بکنیم که در ادامه برای خود من این سودمند شد توی مسیر اپلای. نکته همینه، این اگزاستیو سرچ یه تیغ دو لبه. حسنش اینه که شما در واقع جارو میکنی هر آنچه که هست و اطلاعات خیلی زیادی میده. گاهی اوقات حتی اون چیزی رو که شما از قبل براش پلن نداری رو تو اون جارو کردن رو به دست میاری که برای من هم اتفاق میافتاد. اما بله زمان زیادی میبره و خسته کننده است، بخصوص برای کشوری مثل امریکا که تعداد بسیار زیادی دانشگاه داره. به نکته خوبی رو مهتاب بهش اشاره کرد، استادهایی که وبسایت ندارند یا آپدیت نیستن. خود من مواردی که خب بیشتر برمیخوردم، مطلق نیست این جمله‌ای که میگم، اسیستنت پروفسورهایی که تازه پوزیشن گرفته بودن زیاد پیش میومد که اصلا وبسایت هنوز نداشتند، به اون معنا هنوز بهش نپرداخته بودن، یا فول پروفسورهایی که چندان دیگه دلیلی نمیبینن برای اینکه خودشون رو توی اون وبسایت در واقع پرزنت بکنن. عملا در طول سالیان کارشون احساس میکنن که کارشون رو کردن دیگه، نیروی مورد نیازشون بهشون توجه خواهد کرد و بهشون اپلای خواهد کرد.
یا دانشگاهی که اساسا کمیته محور هستن، کمیته تصمیم میگیره و استاد دلیل نمیده که خیلی دنبال جلب توجه مخاطب بگرده. حالا در مواجهه با این پیج ها در وهله اول چطور بفهمیم که اصلا آپدیت نیست؟ ببینید یه تیپ استادا هستن که توی اون پیج در واقع دپارتمانیشون یه لیستی از selected publication ها میگذارن. selected اون در واقع پیپر هایی هستن که استاد به نوعی بهشون افتخار میکنه. مثلا من موردی بود که میدیدم selected publication جدیدترین رکوردش مال حداقل 5 سال پیش بود. احساس میکردم که این یعنی یک حداقل اگه رد فلگ نیست یلو فلگه که احتمالاً این پیج آپدیت نیست. یا گرانتی که برده مثلا نیوز گذاشته میدیدم مثلا مال 7 سال پیشه. احساس میکردم خب این الان یعنی از 7 سال پیش تا الان پروژه جدیدی و یعنی گرانت جدیدی نگرفته یا این پیج اصلا آپدیت نیست. یا به موارد متعددی هم میخوردم اصلا استاد دیگه موو کرده، دیگه تو اون دانشگاه نیست، جای دیگه است، ولی اون پیج هنوز در واقع از هاست دانشگاه پایین نیومده. حالا چطور اگر با این موارد مواجه میشیم بگردیم پیدا بکنیم اطلاعاتی رو که این استاد رو برای ما در واقع کلیر بکنه؟ راههای جایگزین رو من فقط اشاره میکنم که تو جلوتر که رفتیم بهش بیشتر میپردازیم. یکیش گوگل اسکالره که نشون میده که استیت آف دی آرت ریسرچ استاد الان در چه وضعیتیه. یکی لینکدین استاده، ممکنه استاد پیج در واقع دانشگاهیش آپدیت نباشه ولی لینکدینش به ما بیشتر اطلاعات بده. یه نکته هم که هست در مورد لیست جدیدترین برندگان گرانت های نهادهای در واقع ساپورت کننده ریسرچ در امریکا. مثلا NSF یکی از مهمترین هاست، میدونم تو حوزه غیر مهندسی NIH، توی یک حوزه دیگه هم هست یکی دو تا سازمان دیگه. در مورد NSF میدونم لیست برندگان گرانتاشو میذاره. مثلا در کانادا NSERC، CIHR اینها لیست میدن. خود من مثلا تو کانادا که هستم بوده که برای اینکه بفهم الان 3-4 تا از استادایی که مد نظرم دارن چه کار میکنن توی مثلا 3 سال اخیر چه گرانتایی برنده شدن، سرچ کردم توی وبسایت انسرک و دیدم که مثلا استادی که فکرشم نمی‌کردم یک گرانت خیلی خوب برده مثلا پارسال. این هم یکی از راههایی که تو هر کشوری که در واقع بچه‌ها زوم میکنن ببینن بالاترین نهادهای فاند دهنده تو اون کشورها کدام سازمان‌ها یا نهادها هستن. احتمالا اونها هم لیست سرچ دارن، میتونن از این مسیر هم بفهمن که کدام استادا فاندهای اخیر رو دارن. اضافه بکنم که این بحث این که بچه‌ها برن ببینن فاندینگ ها چی جوریه، چون همه مثلا ایمیل میزنن خب تو الان فاند داری، تو مثلا جای خالی داری که من بیام دانشجو بشم. خب دو تا موضوع هست، یکی اینکه مثلا پول داره، این پول از کجا میاد که حالا در ادامه صحبت میکنیم دربارش، که مثلا یکیش همین پابلیک فاندینگ های کامپتیتیو گورنمنت فاندینگ ها هستش، از جمله نهادهایی که نام بردی علی. اینکه حالا جای خالی داره یا مثلا میز خالی داره، ظرفیت خالی داره که اصلا دانشجو سوپروایز بکنم، خودش یه موضوع دیگه است که حالا باید یکی دو تا دانشجو مثلا فوق التحصیل بشه، دو تا جا باز بشه. که این هم فکر کنم مهتاب توی اپیزود قبلی توی رویای امریکایی دربارش صحبت کرد که شما میتونید با ارتباط گرفتن بفهمید که خب این داره فوق التحصیل میشه یا نه، من آیا امیدی دارم یا این قصه کلا پره تا 2 ساله بعد. یادم یه ایمیلی زده بودم، حالا میرسیم به اینم که شاید اروپا ایمیل زدنم کاربرد خاصی نداره با توجه به اینکه پوزیشن ادورتایز میشه. حالا اون موقع ایمیل زده بودم و گفته بود من تا 2 سال آینده هیچ دانشجویی نمیگیرم، چون اصلا ظرفیت نداشته دانشجو بگیره، پول هم بیاد نمیتونه دانشجو بگیره. تهش مثلا ممکنه یه چند تا دانشجوی پی اچ دی اینترنشیپ بگیره یا بچلر اینترن بگیره، کار انجام بشه و بره جلو، نمیتونه به صورت آکادمیک سوپروایز بکنه یک پی اچ دی استودنت رو. متد دوم اینه که ما از کسی که خیلی جلوتره بپرسیم. من اسمش میذارم مثلا ask your lecturer. شما یک سری، حالا چه تو ایران چه تو خارج، شما یه سری مدرسایی داشتین، یه سری اساتیدی داشتین، حالا ممکنه توی اون کورس ورک باشن شده باشین یا توی ریسرچ باشن شده باشین، ولی اونها فضای آکادمیک رو از شما فکر میکنم بهتر بشناسن یا احتمالی که بهتر بشناسن خیلی بالاتر، بدونن اون ضعف و قوت ها کجاست و حتی بهتون کمک بکنن که اون ریسرچ اینترستاتون رو بهش مسیر بدید. اینها میتونن حتی اگه اون نتورک رو خودشون قبلا ایجاد کرده باشن یا میتونن به شما بگن فلانی و فلانی و فلانی هست، میتونین بهش
باش کانتکت بکنید تو فلان دانشگاه مثلا فلانی هست، بهتون بگی که فلانی هست بدون که شما بدونید، خب بدون که رفته باشین سایت دانشگاه گشته باشین و صد تا کار دیگه کرده باشید، یا اینکه مستقیما معرفیتون بکنن، بگم من با فلانی فلان کارو کردم، فلانی من این دانشجو خیلی دانشجو خوبیه، تو پوزیشن داری، اون دیگه مستقیما این دیگه اصلا نور علی نوره که یک استادی خودش مستقیما ریکامند بکنه، اون یکی هم بگه به به خب تو که اینو میشناسی، منم رضایت دارم بیاد. ایراد اینو گفتی یاد یه ماجرایی افتادم موقعی که از مستر اپلای میخواستم بکنم برای پی اچ دی. وقتی که لیستم فاینالایز شده بود با ادوایزرم صحبت میکردم، بهش گفتم من این تعداد دانشگاه رو انتخاب کردم و این استادا هم توی هر دانشگاهی آدمایی بودن که من ریسرچشون رو علاقه داشتم و یه استادی بود توی یو اس سی که فیلد ریسرچش خیلی مشابه فیلد خودمون بود با یه ذره حالا گرایش بیشتر به سمت بایو این ارگانیک. من خیلی اینو خوشم اومده بود و به نظر می اومد که دانشجوی جدید به زودی میگیره. دانشجوهاش یکی دو نفر بودن در شرف فارغ التحصیلی بودن، اینا رو همه چک کرده بودم و گفتم که به استادم این استادم هستن، فکر کنم که شانس خوبی داشته باشم. بعد نگاه کرد برای گفتش که من میشناسم اینو، با هم حالا یه پروژه چیزی کار کردیم، این بنده خدا سرطانش دوباره عود کرده، گفته که میخوام تا 1-2 سال آینده کلا بازنشست بشم، اصلا اپلای نکن اونجا اگر به امید این داری اپلای میکنی. خیلی داستان پارادوکس عجیبی داشت که اون بنده خدا از اون ور سرطان داشت، ولی خب منم اینو استادم گفت و یه دونه اپلیکیشن فی و یه امیدی رو الکی چیز نکردم، هدر ندادم دیگه، و در نهایت اپلای نکردم اونجا. اینکه بپرسین از کسایی که به قول تو باشون درس پاس کردی یا حالا استادت بودن، اگر آدمایی باشن که آدمای کمک کننده‌ای باشن واقعا خیلی میتونه بهت کمک بکنه. یا کس دیگه بود که استادم به من گفت این برنامهش برنامه بازنشستگیه، با اینکه دانشجو 2-3 سال نگرفته ولی این پلنش اینه که تا این دانشجوی فعلیش رو فقط فارغ التحصیل بکنه و قراره که دیگه بازنشست بشه. برای همینم هست که با اینکه گرانت داره توی 2 سال گذشته اصلا دانشجوی جدید قبول نکرده. اینم یه چیزیه که باید بهش دقت کنیم و سخته که همینطوری بخواین رو بفهمیم، مگه اینکه از یه کانکشنی یا از دانشجوهای استاد اگه در جریان باشن اینو بدونن. یه موقع‌هایی می‌بینی دلیل اینکه استاد با اینکه به نظر میاد گرانت داره لبش فعاله و 1-2 سال هم هست دانشجو نگرفته، دانشجوی در شرف فارغ التحصیلی هم داره، علتش اینه که بنده خدا یا خودش مشکل داره میخواد فارغ التحصیل بکنه دانشجوهاشو و خودش هم بازنشست بشه. این هم یه مسئله خیلی مهمی بود که بهش اشاره کردی. نکته خوبی داره. من خب خودم هم سالها پیش بود خاطرم هست که دوستان توی ایران که با 2 یا 3 استاد توی دانشگاه شریف دانشگاه برق کار میکرد، میگفت که اون 3 استاد لینک مستقیم به چند تا لب توی امریکا دارن، استاد امریکایی دوستان صمیمی اینها هستن و هر سال طبق روتین دانشجوی خوبشون رو معرفی میکنن به اون طرف. این نتورک شکل گرفته، بعد از سالها جواب داده و خیلی رایجه که استاد از همکارش که بهش اعتماد داره در واقع دانشجو جدید بگیره. من بیشتر که توی امریکا ریسرچ اسیستنت بودم، خاطرم هست توی یک میتینگی بود که اونجا یکی از معاونین دانشکده کامپیوتر توی یک میتینگ در مورد چگونه اپلای کنیم به صراحت گفت من خودم به شخصه وزنی که به ریکامندیشن ها میدم در وهله اول وزن میدم به اینکه همکارم کسی رو ریکامند کرده باشه، چون همکارم رو میشناسم، حالا چه تو این دانشگاه باشه چه تو جای دیگه، بهش اعتماد دارم. این اعتماد در طول سالها شکل گرفته، اگه دانشجوشو به من ریکامند بکنه من اونو میذارم توی بالای لیست خودم. یکی پس در واقع همین لینکی که اساتید بین هم برقرار میکنن. یه نکته دیگه هم خود مهتاب اشاره کرد، خود بچه‌هایی که توی یک لب هستن، مثلا من الان خودم اطلاع دارم توی دپارتمان ما کدام استادا دیگه دانشجو جدید نمیگیرن، چون ما شنیدیم که نیر ریتایرمنت هستن و فقط تلاش میکنن که دانشجوی فعلی به سلامت فارغ التحصیل بشن و طرف دیگه میخواد بازنشسته بشه. این هم در واقع لینک هایی هستش که میتونیم قبل از اینکه به قول مهتاب اپلیکیشن فی بدیم و ناامیدی نصیبمون بشه، جلوتر هوشمندانه انتخاب هامون رو در واقع بچینیم تا نتیجه بهتری بگیریم. راه سومی که وجود داره استفاده مستقیم از گوگل هست. یادمه چند سال پیش
الان فکر کنم شرایط خیلی بهتر شده. چند سال پیش خیلی از سوال‌هایی که تو گروه‌های اپلای میومد با یک گوگل ساده کردن حل میشد. من یادم که یه ویدیوی خیلی فان رو روی اپلای کلاب گذاشته بودیم به چنلش که میگفت گوگل is your friend. حالا این ویدیو رو حتما تو دسکریپشن یوتیوب میذاریم، مثلا ویدیو فانی. خود گوگل علاوه بر اینکه خب میتونید قطعاً با کلمات کلیدی مد نظرتون سرچ بکنید و به هزاران جا برید، میتونید از ادوانس سرچش استفاده بکنید که نتایج جستجوتون رو محدودتر بکنید. میتونید از روش هایی که وجود داره، حالا مثلا کوتیشن، ماینس، پلاس، برای اینکه بتونید چجوری یه هدفمند سرچتون رو انجام بدین استفاده کنید و حتی میتونید سرچتون رو محدود بکنید به یک دامین. حالا این دامین میتونه محدود کشوری باشه، مثلا من فقط میخوام دامین های .edu رو مثلا بگردم توی امریکا رو بگردم، .ac.uk رو بگردم، مثلا دامین های دانشگاه انگلستان رو بگردم، .edu.au رو بگردم، دانشگاه های مثلا استرالیا رو بگردم. و یا میتونیم مستقیما محدودش بکنیم به یونیورسیتی، مثلا دانشگاه uci.edu. من میخوام مثلا فقط دانشگاه یونیورسیتی کالیفرنیا ایرواین رو بگردم. میتونیم محدودش کنیم به کلا کشور. یعنی با این محدودیت ها و بعد جستجو کردنتون میتونیم به مطالبی برسید که با جستجوی عادی گوگل سخت‌تر بهش میرسید، شاید تو صفحات آینده تر بهش برسید، اما اینجوری خودتون رو جستجوتون رو هدفمندتر میکنید. مورد بعدی گوگل اسکالر هستش، جایی که همه دارن مقالات خودشون رو ایندکس میکنن، اچ ایندکسشون رو نشون میدن، ریسرچ اینترستاشون رو نشون میدن، کوتراشون رو نشون میدن. فکر کنم علی خیلی نکات جالبی داشته باشه که چجوری ما میتونیم از گوگل اسکالر مستقیما استفاده بکنیم برای اینکه استاد پیدا بکنیم. آره، من به صورت روزانه خب از گوگل اسکالر استفاده میکنم. دو تا نکته که خیلی بهم کمک میکنه معمولا اینه که یکی که زیر افیلیشن هر محقق که پیج در گوگل اسکالر داره، که تو پرانتز بگم توصیه به همه بچه‌ها میکنم که حتما گوگل اسکالر بسازن و سعی کنن آپدیت نگهش دارن. نکته اول اینه که زیر افیلیشن هر فرد یک سری ماکسیموم 5 تا کلید واژه میتونیم انتخاب بکنیم که بیانگر هایلایت ریسرچ ماست. اگه روی همون کلید واژه‌ای که توی پروفایل یک فرد هست کلیک بکنید، موتور جستجوی گوگل اسکالر میاد محققینی رو برای شما لیست میکنه که اون واژه توی کلید واژه‌های ریسرچ اینترستشون هست و به ترتیب بیشترین میزان سایتیشن رو در کل پابلیکیشن هاشون دارن، نه فقط در اون در واقع کلید واژه. خود همین کمک میکنه که مثلا شما از کلید واژه A که روش کلیک میکنید متوجه میشید یه کوریلیشنی وجود داره بین اون کلید واژه A و کلید واژه‌هایی که شاید شما اصلا تو ذهنتون نبوده و وابسته به اون کلید واژه هستن. یه جورایی ساب دومین های ریسرچتون و استادهای فعالتون حوزه رو میتونید پیدا بکنید. نکته دوم لیست کوآثرهای یک استاده. لزوما همه استادهایی که پیج گوگل اسکالر دارن این رو اکتیو نمیکنن، ولی خب به هر حال اونایی که اکتیو میکنن به شما نشون میده که کدام استادها، کدام در واقع محققین با اون فرد بیشترین کار رو کردن و چیدمان هم معمولا بر اساس تعداد سایتیشن بیشتره. یعنی توی لیست کوآثرها به صورت اتوماتیک موتور جستجوی گوگل اسکالر کسی رو بالاتر میگذاره که بیشترین میزان سایتیشن رو داشته باشه. حالا این حسنش چیه؟ ممکن شما یک استادی رو پیدا کردید توی سرچاتون، توی لیست کوآثرها میبینید که 3-4 نفر دیگه هم خیلی خوب با اون کار کردن، به خصوص اونهایی که مثلا پستاکشون بودن یا دانشجوهای سال آخر پی اچ دیشون بودن و اخیراً پوزیشنی گرفتن، جایی رفتن، هنوز توی سرچ های شما نتایجی ازش به دست نیاوردید. این دو راه میتونه به شما کمک بکنه که استادهای مرتبط با کلیدواژه‌های مورد نظرتون رو بتونید پیدا بکنید و حالا بگذارید توی اون دیتابیس سرچتون. علی خیلی خوب نکات گوگل اسکالر رو کاور کردی. من یه چیزی رو اضافه بکنم توی این قسمتی که کوآثرها رو گفتی. یه چیز دیگه ای که میشه از این فهمید اینه که ببینیم استاد توی اون کامیونیتی فیلد خودش چقدر نتورک داره و چقدر کلابوریشن انجام میده و یه ایده بهمون میده که این استاد بعداً چقدر پتانسیل داره که ما رو توی این نتورک کمک بکنه به پیشرفتمون، حالا تو پوزیشن بعدیمون. این هم یه جورایی غیر مستقیم میشه ازش برداشت کرد. نکته‌ای که گفتی کسایی که جدیداً استاد شدن توی پیج
استاد خودشون میبینی. یه داستانی این شکلی برای من پیش اومد که کسی بود تازه استاد شده بود، هنوز پیج خودش راه نیفتاده بود توی اون دانشگاه، تازه لبشو داشتن ستاپ میکردن، ولی این موقعیت رسما هلوییه که یه نفر بخواد جوین بشه به اون لب، برای اینکه استاد تازه کار، لب همه چی نو، state of the art، همه چی اینسترومنت ها و اکویپمنت های عالی، فاندینگ هنوز دانشجو اونقدر نداره، هنوز هم شناخته نشده چون پیجش ستاپ نشده، تازه خودش داره همه چی رو سعی میکنه فیگر اوت بکنه. و خب تو از این طریق اگه بتونی آدمای اینجوری رو پیدا بکنی که تازه استاد شدن، خیلی موقعیت خوبیه، چون کسی هم که تازه اومده استاد بشه برای اینکه بخواد تنیر بشه، روی تنیر ترک هست، خودش هم تلاش میکنه که تو اون چند سال اول خیلی خوب کار بکنه، پیپر بیشتر بده، گرانت های بیشتری بگیره، دانشجو فارغ التحصیل بکنه. این باعث میشه که تو هم همزمان با اون پیشرفت کنی. البته توی پرانتز یه همچین چاقوی دولبه است، نمیدونی ممکنم هست که اون آدم خیلی از نظر اخلاقی کار کردن باهاش سخت باشه و هیچ دیتایی روش نیست اونجوری دیگه، یعنی 0 کیلومتر میری ایشالله که هیچکی گرفتار نشه، ولی یه موقع ببینی که از چاله در اومدی افتادی تو چاه با یه استادی که هیچ کس هم نمیدونه چطور باهاش دیل بکنه. ولی بازم به هر حال وقتی کسی تو این مسیر تنیر ترک قرار میگیره، حداقلش اینه که به خاطر اینه که اول کریر خودشم هست سعی میکنه که خوب کار بکنه. شما هم میتونی در کنارش پیشرفت کنی، حالا انشالله که اخلاقش هم خوب باشه، ولی اگرم خوب نبود حداقل این ترید آفه گارانتی یه چیزایی برای شما هم خواهد داشت. من این نکته همینجا به توضیحات خیلی خوب مهتاب اضافه بکنم. آره ببینید کسایی که تازه ابتدای تنیر ترک پوزیشنشون هستن، در مورد در واقع استایل کارشون اطلاعات دقیقی نداریم و یه دو چیز در موردشون تا حد زیادی مشخصه. یکی این که اگر تازگی ها فارغ التحصیل شده باشن یا اخیراً پستاکشون رو تمام کرده باشن، حداقل میدونیم که دانششون دانش قدیمی نیست، دانش جدیدی رو دارن. این در مورد در واقع سطح بروز بودن دانش استاد میتونه موثر باشه. نکته دوم این که تقریبا اکثر دنیا اینطوره که در واقع استابلیشمنت فاند دارن استادها، ابتدای جذب پوزیشنشون در واقع بین 3 الی 5 سال از طرف دپارتمان ساپورت میشن با فاندی که دریافت میکنن. بنابراین میدونیم که استاد فاند هم داره، پس نیاز نیست ما چونه بزنیم که آیا فاند داری یا نداری. این دو تا نکته رو میتونیم حداقل مطمئن باشیم در مورد استادهای جوان. من به اون اینترنشنال کلابوریشن نتورکی که مهتاب اشاره کرد اضافه بکنم که این خوب نشون میده که اگه مثلا من میخوام به یه جایی توی یه دانشگاه دیگه مثلا امریکا اپلای بکنم، این یه جای دیگه امریکا است ولی این دوتا با هم دیگه ریلیشن دارن، یا اصلا جفتشون توی یه سیم دیپارتمنت، اگه توی یه سیم دیپارتمنت باشن که میتونن اصلا استاد سوپروایزر بشن، یعنی توی پنل یا قرار بگیرن. و اون بحث این که من به 2 نفر همزمان ایمیل بزنم یا نه که قبلا توی اپیزود مکاتبات صحبت کردیم، اینجا خودش رو میتونه نشون بده که تشخیص بدیم که خب آیا اینا با هم دیگه در ارتباط هستن، با هم یه حرف میزنن یا. یه چیز دیگه که گوگل اسکالر میتونه بهمون بده متریک هایی هستش که توی اون منوی سمت چپ گوگل اسکالر، اگه یه منوی سمت چپی داره که متریکس، بعد میشه تاپ پابلیکیشنز ها رو انتخاب کرد، بعد میشه تو کاتگوری های ریسرچ مختلف دید. یه سنس خوبی میده که اون تاپ جورنال ها، اون تاپ کنفرانس ها کجاهان. و حالا در ادامه میگم که چرا این مهمه، شناسایی این که خب اینا مهم، اینا جاهاییه که جای خوبیه که اینا پابلیش میکنن توی کامیونیتی خودشون، خیلی اعتبار زیادی داره و به همون منوال اگه اونجا پابلیش میکنن خب هم ایمپکت زیادی داره طرف که اونجا پابلیش کرده، همین که فاندینگ رو میتونه جذب بکنه در ادامه راحت. بریم روی مورد بعدی، سوپروایزر از پایونیر، یعنی کسی که دیگه میشکافه میره. حالا اینکه پایونیر رو ما چجوری تعریف بکنیم هم خودش یه موضوعیه. ممکنه یه نفر پایونیر رو کسی ببینه که داره فیلد رو میشکافه میره جلو، یا اینکه داره سایتیشن های زیادی داره، از اون جهت بخوای به قضیه نگاه کنی. طرف جایزه های خفنی برده، طرف خیلی توی مثلا صنعت مشهوره ولی کار آکادمیک مثلا انجام میده. این کار پایینر چیز بشه خودش یه چیزه. یه چیز دیگه هم که خیلی مثلا من دیدم بحث اکادمیک جنیالوجیه که طرف خودش یک درخت پی اچ دی تریه که طرف سوپروایزر اون و چند نسل قبلتر این سوپروایزر مثلا میرسه به انیشتین.
یعنی اینجوری مثلا میاد با این طرف میگه من توی این اکادمیک جنیالوجی قرار گرفتم، اینم خودش یک اصلا برندینگ میده به طرف داره من مثلا تو این شاخه این شاگرد اون به من یاد داده، من به این یاد دادم، اینجوری میاد. چیزی که اینجا به نظرم هست اینه که قطعا های دیمند زیادی برای این پایونیرها وجود داره، در نتیجه میشه در نظر گرفت اینا وقتی کمتری شاید واسه سوپروایز کردن اینا داشته باشن، یعنی یک لیمیتیشنش میتونه این باشه. قطعا ممکنه که اینها یه سری انتظارات سطح بالاتری هم نسبت به دیگران داشته باشن که بتونن اون سطح تاپ لول خودشون رو حفظ بکنن. این هم دوباره میتونه یه چیز دیگه باشه. میتونه دوباره این هم فکر کنم بحث خیلی صحبت جالبی داشته باشه که یا علی که اصلا نگاه کردن میگه فقط سایتیشن طرف چنده کفایت میکنه یا نه. ممکنه یک نفر تیچینگ پایونیر باشه، ریسرچ پایونیر نباشه، اما توی تیچینگش جزء غول‌های تیچینگ باشه. این هم هستش، طرف خیلی توی درس دادنش درجه یکه اما ممکنه که یک ریسرچر خوبی هم نباشه. توی همین نکته آخرت که گفتی ایراد کاملا موافقم. سایتیشن نکته خوبیه ولی بیان کننده همه ماجراها نیست. استایل در واقع سوپروایزینگ استاد مهمه، هنر تیم سازیش مهمه، چطور رودمپ میچینه برای دانشجوش که به هدفش برسه. اینا نکات خیلی مهمیه که با ببینیم که اساساً استاد چی تحویل میگیره و چی تحویل میده. اما حالا همینجا برای این که توی این کانتکست بتونیم اشاره هایی بکنیم، این اکادمیک جینیالوجی شاید بگم 10 الی 15 سال پیش بود که اولین بار نظر منو جلب کرد. زیاد میدیدم تو حوزه مهندسی کنترل سعی میکردن عقبه خودشون رو برسونن به مثلا یاکوب برنولی، یوهان برنولی یا گاوس، بزرگان علم ریاضیات، چون مهندسی کنترل میدونیم که ریشه در ریاضیات داره. آره این نکته جالبیه، ولی خب همین اشاره که به گوگل اسکالر همین چند لحظه پیش کردم، کلیک کردن روی اون کلید واژه‌های مورد نظر در گوگل اسکالر هم به نوعی پایونیرهای ما رو میتونه نشون بده. خصوصا مثلا وقتی شما کلیک میکنید میبینید که یه استادی هست که توی گوگل اسکالرش هایلی سایتده و سن و سالی هم به اون صورت نداره. یه رصد که بکنید ببینید که به جای اینکه مثلا سایتیشن روی چند تا مقاله داشته باشه بسیار زیاد انفجاری، مثلا روی تعداد بسیار زیادی از مقالات اخیرش پخش شده باشه. به صورت در واقع ملموس بخوام بگم تو حوزه خودم که مثلا بایوروباتیکه، توی ایتالیا ما محققین بسیار زیادی داریم که سن و سال زیادی ندارن، حتی خیلیاشون زیر 50 سال هستن، ولی به شدت مقاله هاشون سایتیشن میخوره چون خیلی ریسرچ خوبی انجام میده. اینطور نیست که 2-3 تا مقالهشون هایلی سایتد باشه و بقیه کارشون معمولی. در کنار اونم من خودم کیس زندگی سراغ دارم که 36% مثلا مقالاتش فقط روی یک حوزه خاصه که یه زمانی یه گرانتی رو تونسته بگیره و با یه دانشجو تونسته مثلا 6-7 تا مقاله بده. 36% سایتیشن های اون استاد فقط روی همون یک حوزه‌ایه که نه قبلا حوزش بوده نه حالا حوزشه. سایتیشن به تنهایی بیانگر تمام واقعیت ها نیست، بیشتر باید رصد بکنیم که پخش شده بین کارها یا نه. اون پایونیرها رو که بتونیم پیدا بکنیم میتونیم بریم تو تیمشون نگاه بکنیم. اساساً به اعتقاد خود من درصد بالایی از تیم هایی که سازماندهی خوبی دارن توسط در واقع پرینسیپال اینوستیگیتور، پستاک باید تو تیمشون باشه. تعداد دانشجو از یه حدی بالاتر میره، استاد دیگه نمیتونه همه رو منیج بکنه. طبیعیه که پستاک در تیم باشه. به نظر خود من اگر تیم‌های بزرگی رو پیدا می‌کنیم، ریسرچ لب‌های مجهزی رو می‌بینیم، خیلی خوبه که نگاه کنیم آیا پستاک دارن یا نه. حتی من تعداد زیادی می‌بینم که نه فقط پستاک، اصلا ریسرچ استاف دارن. اینو مثلا توی هاروارد مدیکال اسکول می‌بینم، تو حوزه مرتبط خودم. توی اروپا هم اگه اشتباه نکنم توی هلند من چند مورد دیدم. این نکته خیلی مهمیه که استاد اونقدر فاندینگ داره و اونقدر به سازماندهی تیمش بها میده که اصلا استاف استخدام کرده. بنابراین این که شما توی یک بزنگاه‌هایی تنها نمونی، کسی باشه غیر از استاد بتونه بهت مشورت بده و توی مشکلات همراهیت بکنه، این به نظرم نکته مثبتیه. به نکات خیلی خوبی علی اشاره کرد. من یه چند تا چیز کوچولو رو اضافه بکنم. اینکه پستاک توی لب زیاد باشه خیلی نکته مهمیه، ولی در کنارش اینم دقت کنیم که
یه جورایی باید سر در بیاریم که کالچر لب چجوریه، آیا مدلی هستش که همه با هم همکاری بکنن، منتورشیپ وجود داشته باشه، یا اینکه نه هر کسی داره کار خودشو میکنه. اگر لبی باشه که پستاک زیاده و کالچر منتورشیپ توش وجود داره، خیلی عالیه و میتونین خیلی چیز یاد بگیرین. حتی اگه استادتون هم خیلی سر شلوغ باشه، آدمی باشه که کلی جاهای دیگه درگیری داره، ولی بازم چندین نفر هستن که شما میتونین بهشون رجوع کنین هر جایی چیزی رو لازم داشتین که بدونید، بپرسید، چک کنید، مطمئن نبودین. علل خصوص توی رشته خودم که ما خیلی با دستگاه‌های مختلف، تکنیک‌های مختلفی که عملی باید انجام بدی، توی هر ممکنه فیلدی یا هر آزمایشی یه ذره یه چیزی فرق بکنه، یا حتی بر اساس ستاپی که چیده شده یه کوچولو فرق بکنه و باید یکی بهت اینو نشون بده عملی که چی کار بکنی. اینکه اون کالچر توی لب وجود داشته باشه، بچه‌ها به هم کمک بکنن، پستاکا منتورشیپ خوبی داشته باشن، اینو خیلی بولد میکنه که به شما این پتانسیل رو میده که کلی چیزهای مختلف یاد بگیرین و رشد بکنین. من لبی رو میشناسم، استادی رو میشناسم که بسیار معروفه، مطمئنم اگر اسمش رو بگم حتما همه با تقریب خوبی میتونم بگم 99% اسمش رو شنیدن، برای اینکه شخص بسیار معروفیه، دانشگاه خیلی آنچنانی استاد بوده و اومده جای دیگه استاد شده، گرانت های آنچنانی داره. و من با یکی از دانشجوهایی که تو لبش بود صحبت میکردم. من فکر میکردم که وقتی این آدم داره یه ریسرچ بایومدیکال انجینیرینگ و کلا تو این فیلد داره انجام میده، تو همچین دانشگاهایی انقدر پول داره با این داستانا، خب اگه تو لبش داری کار میکنی به عنوان ریسرچر، خیلی چیزای مختلف یاد میگیری، فرصت اینو داری که تکنیک‌ها و دستگاه‌ها و متدا رو بتونی یاد بگیری. و جالب اون طرف من گفتش که نه، اصلا کالچر لبش همچین چیزی نیست، هر کسی یه تسک خاص داره و هر کی اون کارو میکنه. یعنی وقتی یه پیپر میدیم، هر کی یه گوشه کارو گرفته و فقط هم اون کارو میکنه، قسمت خودش هم حالا با اون فرمتی که این میخواد مینویسه، تحویل میده و بعد استاد حالا همه رو یه ویرایشی میکنه و یه دست میکنه و بعد پابلیش میشه. من عملا توی 1-2 سالی که تو لب این استاد بودم چند تا چیز خاص بیشتر یاد نگرفتم، ولی حالا بنا به شرایطی که داشت مجبور بود اونجا باشه. و خیلی نکته جالبی بود که من خودم فکر نمی‌کردم همچین کالچری باشه. فکر می‌کردم خب اگر دوست داشته باشی میری یاد میگیری، میتونی بری، حداقلش اینه که شادو میکنی اینو اونو، ولی خیلی بستگی داره که کلا اون محیط و اون فرهنگی که بین استاد و دانشجو و پستاکا هست چجوریه، که اینم بعد از کسایی که هستن توی اون لب یا بودن قبلا بتونیم بفهمیم. جور دیگه فکر میکنم خیلی کار سختی باشه که بشه اینو فهمید. این چیزی که گفتین که اینا با هم کار میکنن یا نه، به نظرم خیلی مهمه. یعنی اینکه اینا جزیره‌های از هم دور افتاده هستن، یکی داره سمت خودش رو فقط بیل میزنه، یا یه هایرارکی وجود داره که این داره به اون کمک میکنه، اون داره به این کمک میکنه و این قصه جلو میره. خیلی موضوع مهمیه، من هر دو نوعش رو دیدم. دومین مورد اینه که پستاک شاید، حالا باز میگیم دیگه، یه فاندینگ باشه که طرف یه سالری به اون پستاک هم بده دیگه، البته یه سالری واسه پی اچ دی داره میده. پستاک توی یه کشورها میتونه خیلی هم گرون باشه واسه استاد. یعنی مثلا توی استرالیا هزینه پستاک شاید نسبت به هزینه پستاک توی امریکا گرونتره واسه یه استاد و ممکنه که اون طرف وقتی که داره گرانتشو مینویسه به جایی که بگه من مثلا خب باید چقدر پول میتونه بگیره دیگه، باید اون پولی که میگیره مثلا 2 تا یا 3 تا دانشجوی مثلا پی اچ دی میگیره و یک پستاک، اگه نتونه اون پستاک از سرش تامین کنه خب دیگه فقط پی اچ دی رو میگیره. یعنی این رو هم باید نسبت به کشور در نظر گرفت که حالا الزاما نمگه تو اون کشور این قضیه هستش هم خوبه دیده بشه. خود اونایی که آنلاین کورس دارن، اون چیزی گفتن تیچینگ پایونیر ها، یه عده‌شون اونایی هستن که آنلاین کورس دارن، اینها هم میتونن گزینه‌های خوبی باشن که برای شناسایی نتورک ها. و مثلا من این شخص رو شناختم توی این فیلد یا آنلاین کورس داشته، از دل این میتونم برم تو گوگل اسکالرش 20 نفر دیگر رو پیدا کنم، از دل این میتونم برم تو مقالات 100 نفر دیگر رو پیدا کنم. یعنی اون پیدا کردن نقطه شروعه میتونه از دل اینجاها هم اتفاق بیفته. بریم سراغ ساینتیفیک ونیو ها، یعنی هم کنفرانس ها، هم جورنال ها، هم موارد مشابه. خود کنفرانس ها، تاپ کنفرانس ها، یعنی ما یه سری کنفرانس داریم که فقط سیاحتی زیارتی هستن، یه سری کنفرانس داریم که نه، واقعا ارزش علمی دارن. حالا اون دیگه مربوط به فیلد مشخص طرفه، ساپورت میشه از طرف
ارگانیزیشن اصلی اون رشته که داره رشته رو پروموت میکنه، فیلد ریسرچش رو پروموت میکنه، آدم‌های درست حسابی توی کینوتاش هستن، توی اسوسییت ادیتوراش هستن. اینا راههای مختلف حالا وجود داره که بفهمیم چه کنفرانسی خوبه، چه کنفرانسی واقعا ارزش چیز نداره. همین افرادی که اینوالو میشن، یعنی کی اسپیکرهای ادوار مختلف کنفرانس، ادوار گذشته کنفرانس، پنلیست هاشون، ترکچر هاشون، اسوسییت ادیتوراشون، یعنی این مثلا ادیتورا و اینا رو میشه توی دل پروسیدینگ، اگه اون پروسیدینگ چاپ شده باشه، از دل اون پروسیدینگ هم میشه اینها رو پیدا کرد، چون جداگونه مثلا قید میشه اینها به ما مثلا اسوسییت ادیتور این چیز بودن. من خودم به شخصه، یعنی تجربه زیسته خودم رو میتونم واسه کنفرانس اضافه بکنم، فیلد من اِوولوشن کامپیوتیشن هستش. زمانی که داشتم از رشته مکانیک داشتم می اومدم، فیلد اِوولوشن کامپیوتیشن یه فیلد مالتی دیسیپلینری میتونه باشه توی ریال ورلد اپلیکیشن ها، میتونه هم یه فیلدی باشه که اصلا بحث متمتیکال باشه یا اصلا بحث کامپیوتر ساینس باشه، یعنی تو این حوزه هم بحث آرتفیشال اینتلیجنس هم قرار میگیره. من اون زمانی که داشتم میگشتم میدونستم کنفرانس خفن رشته این موضوع کجاست. نمیتونستم استادی که باهاش کار کردم پی اچ دیم رو توی ژورنالایی که میگشتم اصلا پیداش نمیکردم، یا اون نیش رو پیدا نمیکردم چجوری بگردم. از دل کنفرانس پیداش کردم، چون جنرال چر کنفرانس سال فکر کنم 2014 یا 2016 همون کنفرانس بود که اون کنفرانس اون سال توی استرالیا برگزار شده بود، جنرال چر بود و من اون موقع تازه پیداش کردم که اوکی این زدم روش و پروفایلش رو تازه دیدم. یعنی اینکه اون نقطه شروع هم آدم از کجا پیدا کنه میتونه از دل حتی تاپ کنفرانس ها باشه. برای شیمی فکر میکنم بزرگترین و جامع ترین کنفرانسی که بچه ها میتونن برن امریکن کمیکال سوسایتی ACS که هم نشنال داره هم ریجنال داره، که نشنالش معمولا خیلی بزرگتره، توی شهرهای بزرگ برگزار میشه، هم توی بهار هست هم توی پاییز، معمولا سالی 2 بار برگزار میشه. همه فیلدها تقریبا کسایی که کار میکنن و حالا یا آدمای خیلی شناخته شده ای هستن یا دنبال اینن که همون چیزی که ما دنبالشیم نتورک بزنیم، کانکشن بسازیم، همه سعی میکنن اینو حضور داشته باشن. همینطوری که گفتی توی اون لیستی که چاپ میشه و براتون حالا فرستاده میشه که چه کسی حالا کینوت اسپیکره، کی قراره کجا صحبت بکنه، اینا میتونین پیدا بکنین. الان داغ‌ترین موضوعات ریسرچ چیه که تو هر فیلدی داره انجام میشه، یا اگر استاد خاصی رو میخواین اصلا برین از نزدیک ببینین یا باهاش صحبت بکنین، بچه‌ای که برای پستاک میخوان اپلای بکنن، از مستر به پی اچ دی میخوان اپلای بکنن، فرصت خوبیه که برین سر تاکش بشینین. یا از اون یه پله جلوتر اینه که توی این ACS میتینگ ها همیشه پوستر پرزنتیشن هم هستش، چون خیلی تعداد آدمایی که شرکت میکنن زیاده، به همه معمولا فرصت نمیرسه که اینا تاک داشته باشن و خیلی ها پوستر پرزنت میکنن. اونجا شما میتونید دانشجوهای فعلی اون استاد رو ببینید، باهاشون مستقیما صحبت بکنید، ببینید ریسرچشون چیه راجع به حالا کالچر لب، یه سوالاتی مستقیم غیر مستقیم بسته به اینکه حالا اون آدم چقدر باهاتون ارتباط برقرار میکنه، یه اطلاعاتی رو به دست بیارین. از طرفی هم اگر که بتونین برین جلو با یه کسی صحبت بکنین، اگر استادتون کسی رو میشناسه، من دیدم که کسی استادش میشناخت یه استاد خیلی معروفی رو توی استنفورد و اینو اونجا برد معرفی کرد که این فلانیه دانشجوی من مستر، و بعدا هم اون شخص رفت همون استنفورد و با همون استاد کار کرد و ادمیشن گرفت. یعنی اگر حالتی غیر از این اتفاق این وسط بود، شانس اون آدم برای ادمیشن گرفتن پی اچ دی توی استنفورد فکر میکنم زیر 10% بود. ولی این شخص حالا ایرانی نبود، آمریکایی بود، ولی بازم در حدی نبود که بخواد بره پی اچ دی استنفورد با اون استاد کار بکنه. ولی همین کانکشن استاده، چون با هم قبلا یه پروژه کار کرده بودن و میشناختن و تو اون میتینگ این باب باز شد و صحبت کردن و بعدا هم مسیر زندگی اون آدم جورایی تغییر کرد. در مورد ساینتیفیک ونیو ها خب نکات زیادی میشه گفت. ببین من اهمیت کنفرانس رو میتونم اشاره بکنم بهش. حوزه خود من مالتی دیسیپلینری، میتونه در برگیرنده مهندسی برق و مکانیک و صنایع و مهندسی پزشکی و کامپیوتر ساینس باشه، حتی روانشناسی به خاطر جنس ریسرچ. بنابراین اون
دیده های خودم رو وقتی میگم میتونه توصیف کننده این حوزه ها باشه. ببین تو حوزه مثلا کامپیوتر ساینس ارزش کنفرانس های برتر، اصطلاحاً میگن فلگشیپ کانفرنسز، بسیار بالاست. خیلی راحت میشه ارزش کنفرانس های برتر رو، مقاله چاپ کردن در یک کنفرانس برتر حوزه کامپیوتر ساینس رو حتی بالاتر از بسیاری از ژورنال های ISI موجود بدونیم. بنابراین صرفا نگاه نکنیم به اینکه کنفرانس همیشه پایین‌تر از ژورناله. حالا کنفرانس چرا اهمیت داره؟ چند تا نکته در کنفرانس هست. مهتاب اشاره خوبی کرد. کینوت اسپیکرها، پلنری اسپیکرها، اینها کسانی هستن که بزرگان حوزه خودشون هستن، یا صاحب امتیازان ویژه ریسرچ های بنیادین هستن، یا اخیراً گراوند بریکینگ ریزالت داشتن، دعوت میشن بیان یافته های جدیدشون رو ارائه بکنن. پس نه فقط میتونیم خود آدم های بزرگ رو بشناسیم، از دل صحبتاشون میتونیم در واقع بفهمیم الان استیت آف دی آرت چیه، ترند ریسرچ به کدوم سمته و احیانا بفهمیم که کدوم تیم ها بهترین کارها رو انجام میدن. این از دل سخنرانی‌ها در میاد. اما توی کنفرانس ورکشاپ هم برگزار میشه. مثلا تو حوزه خود من روباتیک، آیکرا و آیرس، دو تا کنفرانس برتر هستن. خود ورکشاپ ها توسط بزرگان حوزه برگزار میشه و اون تیمی که درون اون ورکشاپ میاد مثلا یک رو پرزنت میکنه، خود اون نماینده یک ریسرچ لب میتونه باشه که از دل اون میشه اطلاعات خیلی خوبی به دست آورد. معمولا ورکشاپ ها به نوعی شوکیس برای یک استاد برگزار کننده یا تیم برگزار کننده است. به نوعی خودشون رو در واقع پرزنت میکنن، شاید به نحوی به رخ میکشن، اعلام حضور میکنن و این خیلی نکته خوبیه که کنفرانس های برتر به این نکات بپردازیم. داخل کنفرانس اگه بتونیم بریم یا اگه چک بکنیم، سوشال گدرینگ یعنی کافی تاک وجود داره. اونجا فرصتیه که بدون هیچ بریر بتونیم با بزرگان سر صحبت رو باز بکنیم. خاطرم هست سالها پیش که توی مقطع لیسانس ایران دانشجو بودم، یه دوستی تعریف میکرد که یه استاد برتر تو حوزه خودم بود، تو حوزه اگه شما کنم آیتی بود، بنوتلا بود، در استرالیا بود. میگه هرچی ایمیل میزدم جواب نمیداد. حالا سرش بسیار شروع بود، چهره بین‌المللی بود. میگه رصد کردم دیدم که مثلا در 6 ماه آینده یکی از کنفرانس‌ها حضور خواهد داشت. به هر قیمتی شده رفته بود در اون کنفرانس به عنوان فقط شرکت کننده. از اون فرصت استفاده کرده بود، حضوری با اون استاد تونسته بود صحبت بکنه، متقاعد کرده بود استاد رو که حالا که ایمیل میزنم به ایمیلم جواب بده و نهایتا هم پی اچ دی پوزیشن گرفت و رفت استرالیا با همون استادی که دوست داشت. پس این هم یه نکته‌ایه که تو کنفرانس‌های برتر میتونیم با بزرگان در واقع آشنا بشیم. یه چیزی هم که من اخیراً خب دارم بیشتر میبینم توی لینکدین، یک سری استادها اعلام میکنن مثلا پستاک پوزیشن دارن و در فلان کنفرانس که مثلا 2 ماه آینده برگزار میشه من حضور دارم، اگر هستید اگر میایید رزومتون رو بیارید اونجا با هم دیگه رو در رو صحبت بکنیم. کنفرانس میتونه محل آشنایی با این افراد هم که اساساً اوپن پوزیشن دارند باشه. یه اشاره به جورنال ها بکنم. ادیتوریال بورد جورنال ها بسیار نکات خوبی به ما میدن. ریسنت بورد میتونه معمولاً به خصوص توی جورنال های تاپ حوزه خودمون میتونه به ما نشون بده که کیا الان در واقع توی چرخه ریسرچ اون زمینه آدم‌های با اطلاعی هستن. ببینید من خودم به اعتقاد شخصیمه نمیشه یک استاد بزرگ مثلا در 5 الی 10 سال گذشته در هیچ کنفرانس برتر حوزه خودش هیچ سخنرانی نداشته باشه، در ژورنال‌های برتر حوزه خودش عضو ادیتوریال بورد هیچ ژورنال خاصی نباشه. اساساً چنین استادی اگر هم به لحاظ جایگاه علمی بسیار بالا باشه احتمالاً چندان علاقه‌ای نداره که به کامیونیتی چیزی اضافه بکنه، چون سنت رایج در ایران بود که میشنیدیم فعالیتی که درش پول نداره احیانا تلف وقته، در حالی که اینطور نیست. بسیاری از فعالیتایی که تو کنفرانس ها و توی ژورنال ها انجام میدیم لزوما پولی بابتش دریافت نمی‌کنیم، اما اون نتورکی که میسازیم، اون اسکیلی که از کامیونیکیشنمون به دست میاریم، اون درس هایی که یاد میگیریم از همقطارانمون و از مدیران بالا سرمون، اینا بسیار نکات ارزشمندیه. من خودم به شخص عادت در واقع هر هفته و هر ماه همه که رویدادهای مهم حوزه خودم رو رصد میکنم. تو دوره کرونا متاسفانه ضررهای زیادی به جامعه انسانی رسید، اما یه نکته‌ای که بهمون رسید این بود که کنفرانس های زیادی آنلاین شد، بریرها برداشته شد. من تعداد بسیار زیادی وبینار شرکت کردم و از دل اون وبینارها استادهای زیادی رو شناختم که
قبلش اصلا نمیدونستم در حوزه من دارن کار میکنن. اینها هدلاین هایی هستش که الان به ذهنم میرسید و امیدوارم که مخاطب بتونه از دل این توضیحات کلمات کلیدی خودش رو پیدا کنه. میخوام این وسط اشاره بکنم اینه که ما تمام تلاشمون امروز داریم میکنیم که بگیم که شما میتونید از یک مقاله مشخص یا از یک شخص مشخص شروع کنید به حرکت و به شاخه های دیگه برسید و فضای کامیونیتی خودتون رو، کامیونیتی مورد علاقه خودتون رو بهتر ببینید. تمام این روش هایی که داریم میگیم یه جوری همینه که ما یه نفر رو پیدا میکنیم، 2 نفر رو پیدا میکنیم و از دل این جلوتر رو میبینیم، جاهای مختلف این کامیونیتی رو میبینیم. علاوه بر ورکشاپ ها به نظرم توتوریال ها هم مهمن، چون طرف مثلا 20 تا مقاله داده توی یه حوزه، اینو میاره در دل یه توتوریال 2 ساعته و یک چیزی رو اضافه میکنه به فیلد که از دل 20 تا مقاله‌ای که خودش داده یا از دل مثلا 50 تا مقاله‌ای که ریویو کرده واسه اون قصه خودش ارائه میکنه. کنفرانس ها یه ارزش خوب دیگه که دارن، اون کنفرانس های خوب این کویک فیدبکشه، چون یه مقاله ژورنال ممکنه 6 ماه تا 1 سال یا حتی بالاتر توی پروسه ریویو گیر بکنه، اما این کویک فیدبکی که طرف میگیره که خب حالا این کار منو کامیونیتی دوست داره یا نه، چه جوری دوستش داره، چه فیدبکی رو بهم میده که کارمو بهتر بکنم که بعد سابمیتش بکنم برای یه ژورنالی که مخاطب بزرگتری داره، این هم میتونه کمک کننده باشه. ونیو هایی که میشه به صورت هایبرید بهشون جوین شد هم خیلی خوبه. یه سریشون خب مجانی هست، یه سریشون ممکنه هزینه کمی داشته باشن که باز میگم اگه بشه طرف خودش رو اینولو بکنه با کلابوریشن با گروه های خارجی، اونا مثلا اگه نتونن هم به طرف پولی بدن چون به عنوان والنتری داره باشون همکاری میکنه، شاید به صورت این کایند بتونن این هزینه کمه مثلا طرف توی اینجا شرکت بکنه چون میتونی آورده واسه خودش رو، چون یه کمکی کرده و این به جوری بتونن این کمک رو پس هم بدن. این امکان هم از من وجود داره که هزینه این هم میتونه اینجوری حتی تامین بشه. توی کامپیوتر ساینس علی اشاره کردی به تاپ کانفرنس ها، من به یه مرجع اصلیش میخوام اشاره کنم، کور که یک ارگانیزیشن استرالیایی باشه، کنفرانس های کامپیوتر ساینس رو رنک میکنه تو کل دنیا، رنکینگ اصلیه و از A استار شروع میشه که دیگه خفن ترین هاست تا A B C که دیگه ارزش هم میاد. مهتاب به پوستر اشاره کردی، یه چیزی که من چند ماه پیش به چشمم خود و خیلی چشمم گرفت، چیزی که ما یاد گرفتیم از قدیم و خیلی هم دارن انجام میدن، اینه که پوسترهاشون رو به همون شکل کلاسیکی که من یه تایتلی میذارم کلی تکست میذارم توی فلان و اینا برن پرزنت میکنن، در حالی که یه چیز جدیدی خیلی الان ترنده به اسم بتر پوستر. من فقط اسمش اشاره میکنم، اونهایی که بخوام میتونم برم ببینن که ساختار لی‌آوت بتر پوستر چی جوریه، چون اون زمانها اینترنت نبود و اینها. بتر پوستر به این سمت میره که شما یک هایلایت اصلی مقالت رو بگی، 4 تا 5 تا فیگر بذاری، یک کیو آر کد بذاری واسه اینکه طرف بره دیگه مقاله رو اونجا بخونه، اول از اینکه خودشو درگیر کنه با اون همه تکست دیسترکت بشه، با هایلایت اصلی مقالت درگیر میشه و بعد میتونه باهات توی مثلا اون کنفرانس حرف بزنه که ساختارش هم معمولا به شکل واید هست به جای ساختار معروف مثلا A3 یا مثلا A2 که حالت واید داره که بشه اینها رو در کنار هم چید. حالا تمپلیت های مختلفی داره برای پاورپوینت، دیتک فلان، اینقدر روش کار شده که ترند واقعا. روی جورنال ها قطعا تاپ پیپر های اون جورنال هم اهمیت داره. حالا اینکه گفتیم چیزی تاپ جورنال پیدا کنیم، یه راهش همون مثلا راه سادهش همون متریک های گوگل اسکالر میتونه باشه. چک کردن اکنالجمنت این پابلیکیشن ها میتونه نشون بده که فلانی مثلا داره فاندینگش از اینجا میاد، یعنی اگه طرف نمیتونه تو پیج استادم طرف بکنه یا خیلی سخته که بره اون فاندینگ بادی رو چک بکنه که فاندر از کجا میاد، اکنالجمنت مجبور میکنه طرف رو که به فاندر اشاره بکنه و از دل اون اکنالجمنت، مثلا من از دید استرالیا میگم شما یک فاندینگی دارین به اسم دیسکاوری پروگرام، اگه درست میگم اسمش، این یک چیزی داره، یک کدی داره و اولش هم یه دی پی میادش. اون کد رو اگه طرف سرچ بکنه تمام مقالاتی که با اون زیر مجموعه اون فاندینگ نوشته شده اصلا لیست میشه تو خود سایت مثلا گاورمنت، خود توی هر جایی، چون مجبور بوده توی یک اکنالجمنت بنویسه دیگه، هم فاندینگ رو توی سایت گاورمنت پیدا میکنه، هم با اون میتونه توی مثلا گوگل اسکالر، توی گوگل مقالات رو پیدا کنه، حتی اگه طرف مثلا روی آرکایو گذاشته باشه. برای ژورنال من اضافه کنم که بچه‌ها وقتی میبینن استادی
تعداد زیادی پیپر داره، اینکه کجا پابلیش شده رو هم چک بکنن، عملا ایمپکت فاکتور ژورنال رو چک بکنن، نشون میده که اون بار علمی اون ژورنال چقدره. ولی گاهی اوقات هم اون صرفا عدد ایمپکت فاکتور مهم نیست. یه موقع‌های ژورنالای وجود دارن توی فیلد شیمی، من میدونم پولیه، عملا شما داری مقاله انگار میخری و اون ایمپکت فاکتور رو بر اساس تعداد مقالاتی که به ژورنال ارسال میشه، چند تا بعداً سایتیشن میگیره، بر این اساس حساب میشه. ولی بار علمی رو شاید خیلی توش لحاظ نکرده باشن. پس اینکه کجا داریم استاد مقاله داره پابلیش میکنه اینم مهمه. فقط حالا عدد ایمپکت فاکتور رو در نظر نگیریم، اون یه ایده‌ای بهمون میده، ولی از طرفی بریم ببینیم که ژورنال مثلا پروسه پابلیش کردن توش چجوریه، ریویورها کیان، ادیتوریال بورد کیه. اینا همه چیزاییه که به ما میتونه ایده بده اون ژورنال چقدر خوبه و پابلیش کردن توی اون ژورنال کار سختیه نیست، چون ژورنالایی هستن که پول میدی و در کسری از ثانیه هم اکسپت میشه و به خاطر تعداد بالای پابلیش ایمپکت فاکتورش هم عدده میره بالا. یه سری گروه هایی هستن اصلا کارشون همینه که تو این ژورنال ها پابلیش میکنن، بعد همدیگر سایت میکنن. دوستان بعضی جاها این کارو میکنن برای مقاصد دیگه و میبینی طرف مقاله زیاد داره، ایمپکت ژورنال خوبه، سایت هم زیاد شده، بازم یه جای داستان جور در نمیاد دیگه. اینم باید دقت کنین که ژورنال اوپن اکسس پولی این داستان ها هست نیست، چطوریه، کی تو ادیتوریال بوردشه، اوریج چقدر طول میکشه پیپر اکسپت بشه تو این ژورنال، اینا رو در نظر بگیرن. با مثلا رصد کردن مقالات یک استاد توی 5 سال اخیر توی گوگل اسکالر تقریبا میشه در واقع استایل کاری استاد رو هم فهمید. وقتی که یک استاد تو 5 الی حالا 8 یا 10 سال اخیر بسته به حوزه، مثلا تو حوزه مثلا ریاضیات ممکنه اونقدر تعداد مقالات زیاد نباشه که ما بگیم فقط 2 سال اخیر رو نگاه کن. ریسنت پابلیکیشن ها وقتی هدف گذاری شده روی یک سری کنفرانس های خاص، جورنال های خاص، احتمالاً اگر ما هم به اون تیم ملحق بشیم سنت استاد تغییر نخواهد کرد. یا ورییشن جورنال ها یا کنفرانس هایی که انتخاب میکنه برای پابلیش کردن، اینها هم نکاتیه که میشه از توی گوگل اسکالر یک استاد فهمید پیش از اینکه واقعا مواجه باش بشیم که مثلا تجربهش بکنیم. اینم نکته بود که من خودم حتی مثلا دیدم استادهایی که به فرض در یک سال 25 الی 30 تا ژورنال پیپر فقط توی حوزه مثلا ما میدن که تعداد بسیار بالاییه و وقتی میری چک میکنی میبینی که اکثرا توی کیوبان هستن، نه فقط کیوبان، هایلی سایتد هستن و بسیار سخت هست، به سادگی نیست چاپ کردن مقاله تو اون ژورنال ها. پس وقتی هم ما به اون تیم ملحق بشیم علالقاعده انتظار از ما در همون حد، نه کمتر از اون. پابلیکیشن های استاد در 5 سال اخیر به نظرم مثل همون چیزی که مهتاب گفت چاقوی دولبه هم میتونه باشه، مثلا اون اساتیدی که یه روزی 2 تا پابلیکیشن دارن، چون ممکنه واقعا کار داره از آزمایشگاه طرف در میاد، یا اینکه نه اسمش توی یه مقاله هستش که 20 نفر اسمشون هست و اینم شناساییش هم میتونه نشون بده که اون استاد چقدر کامیتمنت داره به لب خودش، یا اینکه نه صرفا اسمش خیلی جاها هست و داره اون اچ ایندکس فقط سیر سعودیشو به سمت سد شدن سرقمی شدن طی میکنه. البته آره این کاملا درسته، ولی یکی از راه‌ها برای دابل چک کردنش اینه که آیا فرست آثر دانشجو خودشه یا نه. قاعدتا اگه فرست آثر دانشجو خودش باشه اون ریسرچ از لب خودش در اومده. بریم سراغ ایندکسینگ دیتابیس ها. حالا یه جوری گوگل اسکالر هم ایندکسینگ دیتابیس حساب میشه، اما فکر میکنم حالا به صورت کلی‌تر اسکوپوس، ساینس دایرکت، پاب مد یا خیلی از ایندکسینگ دیتابیس های دیگه که وجود داره، اینها قابلیت ادوانس سرچ به ما میدن. ما میتونیم کشور رو محدود بکنیم، میتونیم ژورنال رو با ISSN نامبرش محدود بکنیم، میتونیم فیلد رو حتی محدود بکنیم، کیوردامون رو سرچ بکنیم، سال سرچ رو محدود بکنیم، مثلا بگم فقط 5 سال اخیر رو واسم بیاد. میتونیم یه سری پارامترهای دیگر رو تنظیم بکنیم که باز برسیم به یک سری مقالات مرتبط و یک سری آدم‌های مرتبط. پلتفرم‌های جدیدی که این روزها هست مثل کانکتد پیپر، مثل ریسرچ رابیت، اینجا دیگه نقطه شروع یه پیپر. شما یه پیپری دیدی، پیپر چه شده گرفته، پیپر ممکنه مثلا سال 2020 چاپ شده باشه، پیپر رو میدی به این سیستم،
میره نگاه میکنه از 2020 به بعد کیا به این ارجاع دادن، قبل 2020 این به کی ارجاع داده، یعنی یه بکوارد داره یه فوروارد داره و بعد نشون میده آدمهای اون فیلد رو، حالا توی فوروارد توی بکوارد اینا کجان، اینا چجوری به هم دیگه کانکت میشن. این هم چیز جالبیه که میتونه باز کمک بکنه که ما این کامیونیتی رو بهتر ببینیم. روش دیگه استفاده از اینسایت هست. این شاید چیزی باشه که شاید توی دانشگاه ایران پیدا نشه دسترسیش، اما خودش یه قابلیتی داره که کلابوریتور اجازه میده پیدا کنه. این شاید به درد بچه‌ای که مثلا الان در حال تحصیل هستن بخوره که شما یک پروفایلی دارین و با توجه به پروفایلتون سعی میکنه واسهتون کلابوریتور پیدا بکنه که با کی میتونین کجای دنیا کلابوریشن حتی انجام بدین. مورد بعدی ساینتیفیک نتورک ها هستن. من اول مورد غیر مهمتر اول میگم، بعد میرم روی مورد مهمتر. اکادمیک بلاگ ها و فروم ها هستن که خب یه عده هستن دوستان یه بلاگی رو نگه دارن، مرتب می نویسن. یه فروم هایی هست که مخصوص اون فیلد هستش، اونا کمک میکنه با شما با آدما آشنا باشین، اکسپوژر خودتون رو داشته باشین، کامنت بدین، کامنت بگیرین، سوال بپرسین، سوال حتی جواب بدین. این خودش کمک میکنه به نتورک. مورد دیگه ای که به نظرم خیلی مهمتره بحث میل لیستا هستن. از سالیان دور، از زمانی که حالا این کامپیوتر شکل گرفتن، میل لیستا بودن، یعنی افراد با یک سری فقط با یه ایمیل آدرس به صورت میل لیست با هم دیگه در تماس بودن و توی این میل لیستا طرف میگه مثلا کال فور پیپر ها پیدا میشه تو اون فیلد مشخص، ورکشاپ ها، توتوریال ها، دیگه ارزم به حضورتون پی اچ دی پوزیشن ها، پست داک پوزیشن ها. پس شما اگه بتونید اون میل لیست فیلد خودتون رو شناسایی بکنی، میرین دقیقاً تو اون نیش فیلد خودتون و این کمک میکنه که خیلی به روز بمونین با پیشرفت ها، موقعیت هایی که وجود داره و حتی باز کمک میکنه به اینکه نتورکتون رو بسازید. بیش از 10 ساله که میلینگ لیست های حوزه خودم رو تا حد امکان شناختم، داخلشون هستم. خیلی راه خوبیه برای شناختن استادها که اعلام پوزیشن میکنن. از این طریق هم حتی یه سری از پوزیشن ها میشه بهشون دسترسی داشت. تو حوزه خودم فکر میکنم 5 الی 6 میلینگ لیست فعال وجود داره. حدس میزنم تو حوزه های مختلف این میلینگ لیست ها وجود داره. شما میتونید از پوزیشن کلاب استفاده بکنید. چجوری از پوزیشن کلاب میتونید استفاده بکنید؟ استاد پیدا بکنید یا آدم‌های مرتبط پیدا بکنید. الان ما از سال 2018 تا الان بالغ بر بیش از 2-3 هزار تا پست منتشر کردیم. پس شما میتونید با کلمات کلیدی مد نظرتون سرچ بکنید و احتمال خیلی زیادی میتونید یک سری پوزیشن ها و تبلیغاتی رو پیدا بکنید که فاندد تاپیک هایی بودن که قبلا بوده. از دل اون میتونید اگه لینکش فعال باشه یا یه مقدار جستجوگر باشین، حس کنجکاوی داشته باشین، بریم پیدا بکنین که اون کدوم پوزیشن بوده، کدوم گروه بوده، کدوم استاد بوده و ممکنه همین الان باز طرف دنبال دانشجو باشه ما ندیده باشیم ولی الان طرف دنبال دانشجو باشه، یا اصلا اون فاندد تاپیک چی بوده، موضوعش چی بوده، الان اون آدما کجان، اون آدما که مثلا شاید 2018 اومدن درس خوندن رفتن. یعنی از این طریق هم میشه یک راه دیگه زد. میل لیست ها بالغ بر بالای 100 تا میل لیست رو ما معرفی کردیم تو رشته های مختلف. باز میگم با کلمات کلیدی تو میتونید سرچ کنید، به اون میل لیست برسید، از توی اون میل لیست هم به جای دیگه برسید. شاید مخاطب به صورت دقیق ندونه بخشی از پوزیشن هایی که ما در پوزیشن کلاب اعلام میکنیم مستقیما از طرف خود استاد، کسی که در واقع نیرو میخواد، به ما اعلام میشه. من طبق عادت سرچ میکنم تا مطمئن بشم که تکراری پیام نمیگذارم برای مخاطب. توی 2 ماه اخیر چندین مورد نظر منو جلب کرده که یه سنتی رو در رفتار بعضی استادها میبینم که انگار هر سال تو یک بازه خاصی از سال اعلام پوزیشن میکنن. تو 2 روز پیش یکی از استادها رو دیدم که 3 سال پیاپیه که داره تو یک بازه خاص اعلام پوزیشن میکنه و برای ما میفرسته اناونسمنتش رو و ما روی کانال میگذاریم. میشه به نوعی این رو هم متوجه شد از رصد کردن پیام‌های پیشین. درسته تاریخش گذشته ولی احیانا استاد تو اون حوزه فاند اکتیوی داره و 6 ماه یک بار یا حالا سال یک بار اعلام نیاز میکنه. در کنار اون خب ما پیام هایی که منتشر میکنیم تا حد امکان سعی میکنیم کلید واژه ها رو بگنجونیم. خود همین کمک میکنه که استادها رو هم بتونن بشناسن.
یا دانشگاه‌ها و ریسرچ لب‌ها. خود من تمام تلاشم اینه که تو پیام‌هایی که می‌گذارم فقط اسم دانشگاه نباشه، تا حد امکان دپارتمنت رو اینکلود بکنم، اسکول یا دپارتمنت، و حتما اگر ریسرچ لب فعالی وجود داره اسم اون لب رو بگذارم. این خب نظر رو جلب میکنه، مخاطب راحت‌تر میتونه به نتیجه برسه و بره وبسایت لب رو نگاه بکنه، اون استاد رو پیدا کنه. در کنار اون خب تمام تلاشمون اینه که اگه استاد ایرانی به ما در واقع پیامی میده یا از یک استاد ایرانی اوپن پوزیشن داریم، برای حمایت از استادهای ایرانی سعی میکنیم اسم استاد رو هم در واقع اینکلود بکنیم و این هم میتونه در واقع کار سرچ مخاطب ما رو راحت‌تر. کانال‌های مشابه هم وجود داره. ما خیلی تلاشمون این بوده که خیلی تکست محور بریم جلو که بتونیم، چون معمولا این پوزیشن‌ها که انانس میشه و غیب میشه دیگه از دنیای اینترنت و دیگه خیلی سخته ترک کردن، هیچ ایندکسی باقی نمیمونه مگر اینکه حالا توی میل لیستی منتشر شده باشه که اون تو میمونه. ولی تمام تلاشمون اول این بوده که بتونیم یه دیتابیس جمع بکنیم که بمونه، که بشه قابل سرچ، و حالا فکر می‌کنم شده. و برخلاف یه سری کانال‌ها که عکس استاد مثلا میذارن بعد مثلا دو کلمه زیرش می‌نویسن مثلا پوزیشن در مثلا اسکول مکانیک، ما تلاش کردیم خیلی تکست محور برای دسکریپشن اون پوزیشن رفتار بکنیم. بریم روی مورد بعدی، اونم اینه که منتور پیدا بکنیم. یک سری افرادی هستن که این راهو رفتن، حالا اگر داریم برای مستر اپلای می‌کنیم مسترش رو گرفته طرف، اگر داریم برای پی اچ دی اپلای می‌کنیم پی اچ دی رو گرفته، اگر بخوایم برای پست‌داک اپلای می‌کنیم طرف پست‌داکش رفته. اینها میتونن به ما کمک بکنن که یک سری ادوایس هایی به ما بدن که، یا حتی میتونن اینها هم میتونن معرفی بکنن افراد فیلد رو به ما که اون لندسکیپ رو بهتر ببینیم. یه راهی که میشه اینا رو پیدا کرد، حالا دو سمت داره. یه راه اینه که من میخوام برای دانشگاهی اپلای بکنم، میتونم برم فلان دانشگاه رو بزنم ببینم خب طرف چه دانشجوهایی داره، خب میزنه دیگه. من توی لینکدین هم میتونم بزنم که فلان دانشگاه وقتی تحصیل میکنم، منم میرم تو زیر شاخه اون صفحه دانشگاه توی لینکدین. یا اینکه تو دانشگاهی که خودم بودم مثلا تو ایران میتونم بزنم و ببینم فارغ التحصیل های این دانشگاه الان کجان، و اگه فکر کنم الان میشه فیلدش رو یا محدودترم کرد و دید که تو این فیلد مشخص شاید کجا باشن. لینکدین همین قابلیت های ادوانس سرچ اینجوری میده. اگر که بتونیم منتوری پیدا بکنیم که عالیه، ولی مسئله اینه که اولا اون شخص چند ساله که فارغ التحصیل شده، چقدر تو این زمان ارتباطش رو با اون سوپروایزر و لب حفظ کرده. اینا تاثیر میذاره که بدون هنوز حالا استاد در چه حالیه، پروژه هاش چجوریان، کالچر لب هنوز چطوریه. یه مقدار شاید پیدا کردن این کسی که همچین کاری رو براتون بکنه راحت نباشه، چون شاید برای اون شخص خیلی نفعی نداره، فقط یه زمان و انرژی زیادی رو باید بذاره برای یه کسی که شاید بره دانشجوی استاد سابقش بشه، مگر اینکه اون شخص توی کار آکادمیکی چیزی باشه و دنبال این باشه که بعداً دانشجوی دیگه رو بگیره یا حالا یه کلابوریشنی انجام بده. پیدا کردن این آدما یه ذره سخته. خواهشاً اینجا من تو پرانتز میگم اگر کسی این وقت رو براتون میذاره یه ذره همکاری بکنین، طلباتون رو بیارین پایین. منتور بنده خدا رو دیگه کچل نکنین. از ابتدایی ترین چیزای رزومه نوشتن و این کارو کن اون کارو کن، اینو چی بگم اونو چی بگم، قرار نیست منتور براتون این کارو بکنه. یه ذره این فرهنگه درست جا نیافتاده که منتور قراره دقیقاً چی کار برای شما بکنه. قراره که بهتون راهو نشون بده، قرار نیست که جای شما اون راهو بره. اینو در نظر بگیرین که آدمایی هم که میان منتور میشن بعداً پشت دستشون داغ نذارن، بعد از یکی دو تا تجربه بگن که نه دیگه انقدر از من وقت و انرژی میگیره که این کار رو دیگه انجام نمیدم برای دیگران. خب خودم توی در واقع برهه‌های مختلف توی مثلا 10 سال اخیر، در حدی که زمان بهم اجازه داده و دانش خودم کفاف میداده، سعی کردم چه داخل ریسرچ لب خودم، چه داخل اینترنشنال آفیس دانشگاه خودم و چه برای هموطنای خودم تا اون حدی که تونستم نقش منتور رو داشته باشم. یه نکته که در مورد منتور هست اینه که خود اون منتور چقدر نتورکش گسترده است، چقدر میشناسه. مثلا من خودم توی ایران که بودم معمولا سعی میکردم کامیونیتی خودم رو خیلی خوب بشناسم، اساتید در واقع موفق دانشگاه‌های مختلف رو میشناختم و حالا حتی دانشجوهای خوب فارغ التحصیل شده از اون ریسرچ لب ها رو.
زمانی که از ایران خارج شدم و همون بک‌گراند ذهنی باعث شد که به مرور یه طیفی از اون دانشجوها که اومدن بیرون ایران پوزیشن در جاهای مختلف گرفتن، یه فردی قبلا در دانشگاه خودم بوده الان اونجا پوزیشن استادی داره، الان مثلا 2-3 ساله داره اوپن پوزیشن اعلام میکنه، یا دیگر دوستان خودم که هم دوره‌ای بودیم اومدن بیرون ایران دکتراشون تموم شده الان پوزیشن دارن، تو آلمان هستن، تو استرالیا هستن. خود این نتورک که منتور هم میتونه کمک بکنه. یه نکته دیگه هم اینه که فارغ التحصیلان پیشین یک دانشگاه که میرن به یک دانشگاه جدید و رزومه خوبی به جا میگذارند، اون ذهنیت نسبت به دانشگاه خیلی خوب میشه. خب به صورت سنتی شاید دانشگاه‌های برتر هر حوزه‌ای داخل ایران خیلی محدودیت در این زمین نداشته باشن. نام اون دانشگاه شناخته شده و در واقع این کانال مهاجرت برای ادامه تحصیل بازه. ولی مثلا من خاطرم هست توی یه بازی برای تیمی که من مشارکت میکردم برای گرفتن دانشجوی دکترای جدید، ما یک سال 1 نفر از دانشگاه شهید بهشتی جذب اون تیم کردیم و برای اینتیک بعدی چندین نفر از دانشگاه شهید بهشتی حالاتشون اپلای میکردن. این قشنگ نشون میداد که در واقع این کانال شکل گرفته، اونی که تونسته بیاد به کسانی که بعداً میخوان بیان اطلاع میده که مثلا پوزیشن اینجا وجود داره. خوبه با بچهای سال بالایی دانشگاه خودمون که عزم ادامه تحصیل بیرون ایران دارن در ارتباط باشیم و از تجربیاتشون استفاده کنیم. متد بعدی استفاده از وبسایت‌هایی که زیادم هست، اسکالرشیپ‌ها رو میذارم، پوزیشن‌ها رو میذارم مثل phdposition.com، findphd.com و امثال هم. نظر شخصی رو بدم که وبسایت‌ها میتونن یه لندسکیپ خوبی، یه پیکچر خوبی از تحقیقاتی که داره انجام میشه رو بدن و اگه این وبسایت‌ها این قابلیت رو میدن که شما میتونید یه کیورد خیلی حساس رشته خودتون رو که دوستش دارید که ببینید چه چیزایی چه موقعیتایی دواش باز میشه رو دنبال بکنید. اگه بهتون یه کیورد آلرت این قابلیت رو بهتون میده که اگه مثلا یه همچین موقعیتی اومد ایمیل بزنه بهتون، خبرتون کنه حالا یه سیستم، این میتونه مفید باشه. قبلا که خودم دنبال پوزیشن بودم که از ایران خارج بشم، آره تو اون بره findphd.com بود، scholarship.net بود، چندین مورد دیگه هم بود که به صورت ویژه مثلا روی اروپا مانوف میدادن. پوزیشن خیلی خوبی هم دیدم، مخصوصا تو حوزه اتحادیه اروپا خیلی این وبسایت ها اطلاعات خوب و جامعی رو میدن. حتی خیلی زیاد میبینم که دقیقاً اطلاعات رو از وبسایت اون دانشگاه که برای اوپن پوزیشن اعلام کرده کامل میکشن و میذارن توی در واقع اناونسمنت خودشون. خیلی خوبه، آدم میتونه اگر همین نکته که گفتی الرت داشتند میتونیم ازشون استفاده بکنیم. الرت که گفتیم منو یاد یه نکته انداختی در مورد گوگل اسکالر. تو پرانتز بگم روی مقاله های خاص ما و حتی روی پروفایل استادهای خاص میتونیم الرت بذاریم تو گوگل اسکالر. کار جدید که بالا میاد مرتبط به ما اطلاع میده و حالا این خودش کمک میکنه به اینکه تیم‌های جدید و استادهای جدید رو هم بتونیم پیدا کنیم. من فکر کنم اون انانسمنت هایی که عین دانشگاه داره بهشون مثلا پول میده یا پارتنرشیپی داره که اونجا دارن انانس میکنن چون میدونن که از اونجا دارن این تیک خوبی رو دریافت میکنن. مثلا این خیلی توی اروپا مرسومه چون پوزیشن انانس میشه دیگه، ایشالله که اپلیکنت بیاد. احتمالاً هم همینطور، چون برخوردم به مواردی که مثلا تو اپلیکیشن فرم میپرسه که پوزیشن رو از کجا دیدی. براشون مهمه که اون کانالی که باعث شده شما این پوزیشن رو ببینید چی. پس احتمالاً این توی در واقع برنامه‌های دانشگاه برای پابلیک کردن فرصت‌هاشون میتونه جایگاه داشته. حالا ما نتورکینگ رو صحبت کردیم که توی اون کنفرانس‌ها یا تمام اون بلاگینگ پروما و اینا، ولی با تاکید بیشتر روی سوشال مدیا. لینکدین هست، همونجوری گفتیم ادوانس سرچ داره، شما میتونید آدم پیدا کنید، میتونید حتی جاب پیدا کنید توش با کشور مشخص و اینها. اگه طرفی مثلا لینکدین هم انانس کرده باشه میتونید فالو کنید یا کانکت بشین با آدم‌های مختلف، چون فالو کردن یا کانکت شدن با این آدم‌ها تایملاین شما رو شکل میده، اون فید شما رو شکل میده که لینکدین سعی میکنه به شما چیزهایی رو نشون بده که تشخیص بده که خب شما توی یک کامیونیتی مشخصی دارین قرار میگیری و اینها میتونه مورد علاقه شما باشه که حالا روش کلیک بکنید برید توش باش آشنا بشید. کانکت شدن با هر کسی، مثلا افرادی که شاید نشناسیم شما، حالا اگه مثلا لینکدین چیز می‌کنی مثلا سکند سیرکل یا ترد سیرکل. سکند سیرکل حالا کانکت شدن راحت‌تره تا ترد سیرکل و
به نظرم زمانی که طرف میخواد کانکت بشه صرفا فقط نباید دکمه کانکت رو بزنه، یه پرسونالایز نوتی رو باید بنویسه که من مثلا تو رو تو فلان وبینار دیدم، حالا میخوام مثلا استay این تاچ باید باشم، من مثلا فلان مقاله رو دیدم، حالا نه صرفا هر مقاله، یه جوری یک حالت هیومن ریلیشنشیپی رو با طرف نشون بده که مثلا باهاش در یک جای مشخصی، یه زمان مشخصی بوده، یا مثلا باهاش قبلا حرف زده. و اینم باز یه هنری میطلبه، چون 200 کاراکتر فقط اجازه میده لینکدین که پرسونال نوتش و شما تا بیاین سلام علیکم بگید و خداحافظ پر شد. یعنی اینم خودش کمک میکنه که شما چقدر بتونید شورت اند سویت بگی که من اینم اینجا دیدمت، حالا بیا این کارو بکنیم با هم. یه چیز دیگه هم که فکر کنم خوب نباشه اینه که وقتی طرف یه دونه پستی رو میبینه صرفا از اون گزینه هایی که زیرش لینکدین اشاره میکنه روشون نزنه that's wonderful that's good. ولی مثلا پیام‌های از شخصی شاید خوب باشه و اینکه کار راحت تر بکنه و جواب دادن، ولی طرف مثلا پوزیشن گذاشته، طرف فقط یکی کلیک کرده I am interested، چیز اضافه نمیکنه، ارزش افزوده‌ای نداره. اگه طرف میخواد واسه این پوزیشن چیزی هم بنویسه، یه چیزی بنویسه که اگه طرف اسمش رو مثلا اومد توی لینکدین شید بعدن به طرف ایمیل زد یا بعدن اپلای کرد، یارو یادش باشه که این بوده، نه اینکه صرفا من آی ام اینترستد. این من مثلا یادم نمیمونه که خب این اینترست داشته، اینترست صرفا کفایتی نمیکنه. در رابطه با اینکه گفتی یه ذره آدمای شبیه رو پیدا بکنیم، یه چیزی رو من اضافه کنم. بعضی پروفایل‌ها رو می‌بینم که بچه‌ها از خودشون خیلی چیزی نذاشتن، یعنی نه تو میتونی ببینی این آدم دقیقاً سابقه تحصیلیش چی بوده، سابقه کاریش چی بوده، یا اسکیلاش چیه، و خب اومده تو رو اد کرده. من نمیتونم بفهمم که الان این آدمی که منو اد کرده خب توی کامیونیتیه که مثل منه، داره توی حالا این صنعتی که من کار میکنم داره کار میکنه، مثل من دانشجوه، یا نه میخواد بیاد. یه ذره از خودمون پروفایلمون رو سعی بکنیم پرسونالایز بکنیم، اطلاعات از خودمون بذاریم که وقتی هم میخوایم با یه کسی کانکت بشیم اون طرف هم یه ایده‌ای داشته باشه کیه چیه، یا حالا یه چشماندازی به طرف بدیم که هدف ما از این کانکشنه چیه. صرفا اینکه تعداد کانکشنامون بره بالا، یا اینکه نه من یه آدمی ام ایرانم میخوام بیام مثلا اپلای بکنم، یا من یه آدمی ام که درسم تموم شده توی این صنعت دنبال کارم. یه ذره اینو آپ تو دیت نگه داریم، اون سمت قضیه رو ببینیم کسی که قراره اکسپت بکنه برای اونم باید یه چیز مثبتی داشته باشه دیگه، وگرنه یه تعداد زیادی کانکشن غیر مرتبط خیلی خوب نیست، برای اینکه اون وقت سرچ من و اون چیزایی که به من نشون داده میشه یه سری چیزای پرت و پلا میشه به جای اینکه کاستومایز بشه بر اساس چیزی که من اینترستد هستم. اینم در نظر داشته باشیم. من دوست دارم اینجا نکته اضافه بکنم که اساساً وبسایت هایی در واقع سوشال نتورک های مثل لینکدین ریکامندر سیستمشون بر اساس لایک کردن ها و فالو کردن ها و کانکشن های ما برامون مطالب جدیدی رو بالا میاره، بهمون پیشنهاد میده. حتما از این فرصت نتورکینگ میشه به خوبی استفاده کرد. استادها، محققهای حوزه خودمون نه فقط در دانشگاه، در صنعت و در جاهای مختلف، در سازمان‌های تصمیم گیرنده، مثلا توی کانادا NRCه که یک نهاد تحقیقاتیه، سازمان‌های صنعتی که بسیار تاثیرگذار هستن، نه فقط در فاندینگ دانشگاهی، پس از فراغت شما میخواید برید مشغول به کار هم بشید. بنابراین لینکدین برای جنبه‌های مختلفی قابل استفاده است. خود من تجربه که دارم اینه که خب سعی میکنم پروفایلم همیشه آپدیت باشه. من حتی آفر همکاری هم داخل لینکدین دریافت کردم از کسی که خب اصلا تصورش نمی‌کردم. صرفا اینتراکشن با هم داشتیم، ایشون استاد دانشگاه بود، پروفایل من دیده بود، سوابق منو چک کرده بود و داخل لینکدین به من پیشنهاد همکاری داد. بنابراین این خودش میتونه فرصت خیلی خوبی باشه که برای مقالات مشترک، برای اینترنشیپ ها و برای ویزیت های علمی یا حتی برای دوره دانشجویی و کار بتونیم از این نتورک استفاده کنیم. بریم روی توییتر. به نظرم خیلی جای مهمیه، چون افراد خیلی ساده میتونن چیزی که میخوان رو سریع بنویسن. هدف هم همین بوده از اون اول توییت کردنه، ولی این بوده که خیلی سریع تحویلش رو بنویسه بره. خیلی میتونه کمک کنه، چون افرادی که توی فیلد یکسان هستن سعی میکنن مثلا اگه کسی پوزیشن دیگه داره اون رو ریپوست بکنن. اگه فالو کردن یک کامیونیتی مشخص کمک میکنه که به چیزهای بیشتر هم اکسپوز بشه، آپ تو دیت باز بمونه مثل همون میل لیست ها. و اینکه پیشنهادم اینجا اینه که اگه ما اکانت دیگه‌ای داریم و یا اکانت شخصی داریم
که با مثلا دوستان و یا شبکه‌های مختلف در ارتباطیم توی توییتر، اینو با اون اکانتی که برای این بحث ریسرچمون داریم رو جدا در نظر بگیریم، چون میتونه این تایملاینش به هم بریزه. شما میخواین یه تایملاین تمیزی داشته باشید که دایرکتد شما رو هدایت بکنه به سمتی که بیشتر ببینید لندسکیپ. و ریسرچ گیت که فکر کنم از قدیمان ایام جایی بوده که افراد پیپرهاشون رو پابلیش کنن، سوال بپرسن، حالت کانکشن داره. مثلا حالت سوال پرسیدنش خیلی خوبه. من یادم چندین بار زمانی که گیر کرده بودم توی ریسرچ هم اونجا مسئله سوالم حل شد و این هم میتونه کمک بکنه که یک شبکه‌ای باشه که مردم با هم کانکت. موضوع بعدی رنکینگ ها که این هم باز چاقوی دو لبه است. ما انواع رنکینگ ها رو داریم. رنکینگ شانگهای هست، QS هست، US نیوز هست، تایمز هست و خیلی چیزای دیگه. به نظرم اگه کسی میخواد به این رنکینگ ها اهمیت بده، اینه که خود بفهمه از این رنکینگ چی جوری داره اِوالوییت میکنه دانشگاه. مثلا ممکن طرف نگاه کنه ببینه که مثلا 50% وضع بده که چقدر دانشجو آندرگرجویت داره اون دانشگاه، مثلا چقدر مثلا تیچینگش نمره گرفته، یا مثلا پیر ریویو بوده. انواع مختلف این رنکینگ ها جورهای مختلفی کار میکنن. صرفاً رنکینگ میتونه به نظر من رنکینگ میتونه یک پارامتر باشه در کنار پارامترهای دیگه. اینکه چقدر وزن بهش بدیم دیگه انتخاب شخصیه، ولی این میتونه یک پارامتری باشه در کنار پارامترهای دیگه توی سرچمون برای تصمیم گرفتن. طبق تجربه شخصی خودم با US نیوز برام یه ذره ملموس‌تر و راحت‌تر بود، چون ادوانس سرچ یه جورایی داشت. من میتونستم اینو محدود بکنم که خب من رنک نشنال آمریکا رو میخوام ببینم، بعد رنک گریجویت اسکول رو میخوام ببینم چون برام مهم نیست حالا آندرگراد چه خبره چی کار دارن میکنن، و بعد از اونم برم اینو بازم فیلتر بکنم به رنک اون پروگرامی که میخوام. همونجوری که هیراد گفت الزاما این رنک نشون دهنده این که خب پس 100% این بهتره یا بدتره نیست، بعد ببینیم چه معیارایی در نظر گرفته میشه توش، ولی میتونه یه دید کلی بهمون بده که جایگاه این پروگرام، این دانشگاه توی این کل بازه کجاست حدودی. بعد از اونجا میتونین برین وبسایت خود دانشگاه و دانشکده و اونجا تازه بیاین ببینین که خب چه خبره، فکالتی ممبرها رو ببینین، حالا بجز فیلدی که خودتون اینترستدین میخواین برین نگاه بکنین ببینین بقیه استادایی که تو اون دانشگاه هستن کجا تحصیل کردن، پی اچ دیشون کجا بوده، پستاکشون کجا بوده، کجا دارن پیپر پابلیش میکنن، گرانت چی دارن. این یه ایده‌ای به شما میده از لول حالا کلی ریسرچ و آموزشی که توی اون دانشکده داره اتفاق میفته. من به شخصه کلا از اونجایی که این ساینس این کارو با آدم میکنه که چیزی که دیتا باشه، عدد و رقم ملموس‌تره، یه چیزی رو ابتدایی میخوام، یه داده ابتدایی رو میخوام که روش کار بکنم. من موقع اپلایم یو اس نیوز رو استفاده میکردم، به طور کلی نگاهی میکردم، بعد میرفتم حالا توی وبسایت خود دانشکده و از اونجا ادامه سرچ رو، نه اینکه صرفا بگم چون عدد رنکینگ این دانشگاه توی یو اس نیوز اینه پس خب قطعا عالیه، یا مثلا اینطوریه اونطوریه، چون خیلی پارامترهای مختلفی توی این رنکینگ در نظر گرفته میشه. شاید اصلا یه پروگرامی یه فیلد خاص خیلی قوی داشته باشه و اون بکشه بالا پروگرامو تو رنکینگ، ولی اصلا شما نخواید تو اون پروگرام اون فیلد کار بکنی، خب پس به درد شما نمیخوره. باید بری بگردی ببینی که چه چیزی مناسب اپلیکیشن و حالا برنامه و آینده‌ای که خودت براش تصویر کردی، برای خودت تصویر کردی میخوره بهت. حالا یه نقطه شروع ابتدایی خوبی میتونه این رنکینگ باشه براتون. من از تجربه خودم در مورد رنکینگ بگم، خب همیشه توی جمع‌های خصوصی غیر خصوصی گفتم که من به صرف رنک یک دانشگاه رو ارزیابی نمی‌کنم، به صرف سایتیشن هم یک استاد رو یا حالا هر محققی رو. من خیلی زیاد موقعی که داشتم اپلای می‌کردم یو اس نیوز رو استفاده کردم. به باور خودم برای دانشگاه‌های امریکایی معتبرترین رنکینگ، با دقت بالاتری نسبت به بقیه اطلاعات میده. سعی می‌کنم اطلاعات ازش به دست بیارم، به خصوص اگر دسترسی داشته باشیم به پریمیوم اکانت یو اس نیوز. اطلاعات خوبی از گراد اسکولا میده، اکسپتنس ریت و احیانا تعداد فکالتی ممبرها به نسبت تعداد دانشجوها و اینکه کلا اون دانشگاه چه خبره. در کنار این خب رنکینگ های زیادی رو اسپوردی، خیلی از مخاطبهای ما هم اینها رو میشناسن. توی یه بازی خاطرم هست رنکینگ دانشگاه شانگهای چین ARWU
رتبه‌بندی‌های بهتری در مقایسه با QS و تایمز ارائه می‌کرد، منصفانه‌تر بود. کلاً تعداد قابل توجهی از رنکینگ‌ها بایاس دارن. اما یه رنکینگی که توی سرچ‌های خودم بهم کمک کرد، در واقع کارنگی کلاسیفیکیشن آف اینستیتوشنز آف هایر ادویکیشن بود. کارنگی میاد میگه که دانشگاه‌های مثلا امریکا رو که نگاه می‌کردم، میگه داکترت گرانتینگ یونیورسیتی، دانشگاهی که دکترا میدن، ماسترز کالجز اند یونیورسیتیز و بچلرت کالجز. حالا این کجا به درد من میخورد؟ میاد میگه توی اونایی که مدرک دکترا میدن 3 تا ساب کاتگوری داره. 2 تاش اینه که very high research هست یا high research هست. اونجا خودشون نشون میده اون دانشگاهایی که احیانا برای دکترا دانشگاههای خیلی خوبی هستن و واقعا رنکینگ بیانگر واقعیت‌های زیادی هست، اونا very high research هستن. دسته دوم که دارن تلاش میکنن تو همه زمینه‌ها بیان بالا، دانشگاه‌های های ریسرچ اکتیویتی هستن، در واقع رتبه دوم، در واقع کاتگوری دوم. اینجوری به در واقع رنکینگ نگاه کنی، آره اطلاعات خوبی بهت میده. احیانا پتانسیل های یک دانشگاه، تعداد استاد به نسبت تعداد دانشجو. مثلا شما الان یه دانشگاهی رو برای تحصیلات تکمیلیتون انتخاب میکنید، خیلی رنکش بالا باشه، اما اساساً فوکوس اون دانشگاه بر تیچینگ باشه نه ریسرچ. در اون صورت شما هر چقدر اون رنک اون دانشگاه بالا باشه، وقتی میرید اونجا با محدودیت‌های ریسرچ مواجه میشید. اکویپمنت به قدر کافی نداره، تو رودمپش خیلی بود جای کلانی نمیذاره برای ریسرچ. من تجربه کردم دانشگاهی که توی مثلا کامپیوتر ساینس دیدم بسیار قوی بود در واقع به نسبت رنکینگ، ولی اساسا اون دانشگاه تیچینگ یونیورسیتی بود. رسالتش آموزش دادن به جوانان اون کشور و آماده کردن اونا برای بازار کار بوده، نه محقق تربیت کردن. بنابراین این رو هم میشه از دل در واقع رنکینگ ها استخراج کرد. بریم به این که اصلا پول از کجا میاد. میتونه این پول از دانشگاه بیاد، میتونه به شکل اواردی باشه، فلوشیپی باشه، تیچینگ اسیستنتی باشه، ریسرچ اسیستنتی باشه، حالا این اسکالرشیپی باشه که حالا این مفاهیم میتونه تو کشورهای مختلف هم تیپش فرق بکنه. میتونه این میتونه از حالت پابلیک فاندینگ هم بیاد. میشه کلا فاندینگ ها رو به دو دسته پابلیک و پرایوت هم تقسیم بندی کرد. پابلیک هایی که حالا گاورنمنت فاندینگ معمولا هستن و پرایوت هایی که خب میتونه از اینداستری بیاد، از چریتی ها بیاد، از نان فور پرافیت ها بیاد. مثلا در مورد استرالیا من بخوام بگم، ما اینجا مثلا به شکل TARA نداریم. کلا دانشجوی PhD اسکالرشیپ میگیرن و این اسکالرشیپ هزینه اون تویشن فیشون ویو میشه، هزینه زندگی میگیرن و تحقیق انجام میدن. در حالی که مثلا توی امریکا خب طرف داره تیچینگ اسیستنت میشه، داره هم تدریس، همون قصه که مطلب توی اپیزود قبلی چالش های تیچینگ اسیستنت رو گفت. من در مورد شیمی نظرمو میگم. اکثر پروگرام‌ها خب سال اول که وارد میشی شما فاندتون از تیچینگ اسیستنتشیپ میاد که باید TA باشین و بعد از اون بنا به اینکه استادتون فاند داشته باشه یا نداشته باشه ممکنه که مجبور بشید همچنان TA بمونید یا اینکه استادتون بهتون فاند بده و عملا تایتل ریسرچ اسیستنت رو میگیرید. فلوشیپ هم وجود داره ولی یه سری از فلوشیپ ها رو ما به خاطر ایرانی بودنمون الیجیبل نیستیم که اصلا حتی اپلای بکنیم براش. مثلا من سال اولی که بودم PhD یه فلوشیپ NSF هست که برای بچه‌های سال اول PhD شیمی، خب تقریبا همه توی پروگرام اون اپلای کردن برای که اینترنشنال های دیگه هم حالا هندی و کانادایی و بریتانیایی بودن. فقط من تنها کسی بودم که من اپلای نکردم دیگه، یعنی الیجیبل نبودم اپلای بکنم. فلوشیپ های اینطوری هم هست ولی باز باید ببینین که الیجیبل هستین اپلای بکنین یا نه. اما سال اول که وارد میشین در اکثر پروگرام ها رسم بر اینه که شما TA هستین. شاید مخاطب دوست داشته باشه بدونه که تو دل بحث ما در مورد این که چطور استاد پیدا بکنیم اساساً این که فاند از کجا میاد چه ارتباطی داره. ارتباطش به اینه که در واقع ما میریم استاد پیدا بکنیم که نهایتاً بشه سوپروایزر ما. اگه مثلا مثل شیمی که مهتاب میگه تو بعضی جاها اساساً سال اول یا 2 سال اول خیلی ضرورت نداره که استاد داشته باشی، میری روتیشن داری، پس روتین دانشگاه اینه که یه کمیته تصمیم میگیره و
بعد شما وقتی که میرید اونجا استاد انتخاب میکنید. من خودم هم خاطرم هست زمانی که اپلای میکردم برای دکترا، یکی از دوستانم از فکر میکنم دانشگاه آیوا استیت بود پذیرش دکترای کامپیوتر ساینس گرفت و اصلا فاندش کامل تی ای بود و تو 2 سال اول اصلا نیاز نداشت که حتما استاد مشخص کنه، رفت اونجا با استاد آشنا شد و بعد استادش رو انتخاب کرد. خب این دانستن این که روتین اون کشور و اون دانشگاه چیه کمک میکنه که بدونیم آیا باید دنبال استاد بگردیم الزاما قبل از اپلای حتما پیدا بکنیم یا در خلال اپلای یا حتی بعد از اپلای قبل از ادمیشن میتونیم پیدا کنیم. مثلا برای کانادا که من الان میتونم بگم سراغ ندارم دانشگاهی که شما به صرف داشتن تی ای فول فاند بشید، چیزی که در مورد امریکا صادق نیست. در مورد امریکا تعداد زیادی از دانشگاه هستن که شما وقتی تی ای یا آر ای میگیرید تیوشن ویو میشه و شما اساسا فول فاند میتونید باشید، ولی تو کانادا نیست اینطور. معمولا اگه استاد خیلی پول داشته باشه میتونه بگه من فول فاند میکنم دانشجو دکترامو به صورت آر ای تمام هزینه‌اشو میدم و نیاز نیست تی ای بکنه، یا میتونه استاد تی ای رو آپشنال بکنه، یا مثل سنت بسیاری از دانشگاه‌ها و دپارتمان‌ها فاندینگ پکیج در کانادا یه میکسی از تی ای و آر ای و اسکالرشیپ دپارتمانیه. خب به همین میزان هم ما ددیکیشنمون به حوزه‌های مختلف بیشتره و این خب تأثیر میذاره. اینکه شما صرفا قرار ریسرچ بکنید و فول فاند باشید فرق میکنه با اینکه شما به صورت طبیعی باید نیمی از تایم هفته‌تون رو بذارید برای تی ای یا در کنارش نیم دیگر رو برای ریسرچ و خود همین میتونه در واقع یه مقدار فشار بیشتری رو داشته باشه در دانشگاه‌های کانادا. اگه حالا تو تجربه اروپا هم داری، من فکر می‌کنم توی یکی از پوزیشن هایی هم که ادورتایز میشه مثلا میگن ما 20% انتظار تیچینگ مثلا ریسپانسیبیلیتی هم داریم، رو اینم میخوای صحبت بکنیم؟ آره من مثلا خودم چون توی یه برهه‌ای در واقع ریسرچر بودم توی ایتالیا، اونجا اصلا الزامی نداشت. مثلا دانشجوهای دکترای لب ما اصلا تیچینگی نداشتن، صرفا ریسرچ میکنن، فولی فاندد توسط استاد بودن. احیانا اگه دوست داشتن در سالهای آخر دکتراشون چیزی رو تیچینگ داشته باشن انگار انترتینمنت در اون فرد دوست تجربه بکنه. در مورد این درصدی که گفتیم من توی آلمان و سوئد دیدم این رو توی انانسمنت ها اعلام میکنن مثلا 1% اینه، یا حتی بعضیشون به عنوان یک آفر اعلام میکنن که اگه دوست داشته باشید فرصت تیچینگ هم براتون مهیاست. قاعدتا کار رایگان من سراغ ندارم از دانشجو دکترا بخوان تو اروپا. من فکر میکنم که اگر آپشنال میکنن که شما میتونید تیچینگ هم داشته باشید، یه اکسترا آفری هم میدن، یه پول بیشتری هم میدن که شما حالا دارید در فرآیند تدریس دپارتمان نقش بازی میکنید. حالا این انواع گاورمنت فاندینگ ها میتونه لوکال گاورمنت فاندینگ باشه، چیزی که مثلا تو ایتالیا هست، میتونه فدرال گاورمنت فاندینگ باشه که تو خیلی از کشورها هست، و اگه بخوایم به این فدرال ها اشاره بکنیم میتونه از یک بنیاد، از یک سازمانی بیاد که مسئول ریسرچ اون کشوره، یا اینکه از مثلا وزارتخونه های مختلف. مثلا توی امریکا ما دیپارتمنت آف انرژی رو داریم که فاند ریسرچ خرج میکنه، دیپارتمنت آف دیفنسش رو داریم که فاند ریسرچ به شدت خرج میکنه. حالا اینو کلا میگم که حالا ایرانی‌ها چجوری میتونن وارد بشن خودش بحث دیگه، و اون سازمان‌هایی که ریسرچ رو منیج میکنن NSF و NIH هست. توی چاینا مثلا اینا رو اسم میبرم صرفا که فقط یه هینت بدم به مخاطب که بتونه بره ترک بکنه. تو چاینا ما NSFC رو داریم، تو ژاپن JSPS رو داریم، توی جرمنی DFG این کار رو انجام میده، توی اروپا European Research Council ERC این کار رو میکنه، توی UKRI کانسیل های مختلفی داره که اینو منیج میکنن توی رشته های مختلف. توی کانادا ستای اصلی انسرت که اشاره کردی، SSHRC که مال سوشال ساینسز و هیومانیتیزه، و بحث هلسش که CIHR هستش. و توی استرالیا که من بخوام قصه خودم رو بگم، استرالیان ریسرچ کانسیل هست، ARC که حالا من مال استرالیا رو میگم، اگه خواستید میتونین کشور خودتون رو بیشتر شکلش رو باز بکنیم. ما توی ARC عموما شکل فاندینگ هایی داریم، مثل فاندینگ ها هستن که برای فاندامنتال ریسرچ که توی TRLSF هست قرار استیت آف دی آرت رو پوش بکنه به جلو، و پروگرام هایی هستن شبیه همون دیسکاوری پروگرام که اشاره کردم بهش،
پروگرام هایی داره از دل این که ارتباط با صنعت هستن، بهشون میگه لینکیج پروگرام، که استاد یک بخش از پول رو مثلا 30% پول رو صنعت تامین میکنه، گاورمنت هم میگه من 70% بقیه رو تامین میکنم و تو میتونی ریسرچ رو انجام بدی. ما یه سری فاندینگ هایی داریم، فیوچر فلوشیپ هستن که کسی که دیگه سنیور ریسرچر هستش اونو میگیره مثلا به مدت 4 سال، تیچینگ دیگه انجام نمیده به اون 4 سال و فقط ریسرچ انجام میده که خیلی پرستیجسه واسه اون شخص. و استرالین لورنس فلو هست که یه سطح از اون بالاتره و اینها همشون به صورت پابلیک اعلام میشه، یعنی گرانت های مشخصی داره که اساتید، یعنی اون ریسرچرها باید یک گرانت مشخصی یا یک ددلاین مشخصی بفرستن، ریویو میشه، جوابش میاد، جوابا رو میدن و حالا وارد پروسه میشه که یه تعدادی از اینا مثلا 1000 تا 50 تا مثلا اکسپت میشه و اینا پابلیک انانس میشه. یعنی مثلا برای همون دیسکاوری پروگرام یا لینکیج پروگرام شما میتونید برین توی سایت مربوط به ARC راند مشخص، مثلا آخرین راند رو انتخاب بکنید و ببینید که چه پروگرامایی با چه ابسترکتی فاند گرفته، CI ها کیا هستن و چقدر پول گرفت. از دل اون پول اگه با سیستم آشنایی داشته باشید میتونید بفهمید که طرف دنبال مثلا چند تا دانشجوی PhDه، آیا اون پول کفاف مثلا پستاک رو هم میتونه بده. یعنی از قبل میتونید یک سنس بگیرید که این شخص شاید توی 6 ماه آینده این مثلا قراردادا که امضا بشه نهایی بشه دیگه روی سایت دانشگاه یا روی سایت خودش یا توی اون میل لیستا قرار ادورتایز بکنه که من دانشجو میخوام، یعنی گوش به زنگ میشه که این دنبال دانشجوه و این هم میتونه کمک بکنه که یک سنس خوبی آدم دستش بیاد. من در مورد خب کانادا که الان درش هستم میتونم بگم که چون فاندینگ پکیج اینجا به تنهایی معمولاً توسط استاد به صورت کامل کاور نمیشه، خیلی خوبه که دانشجو قبل از اینکه دنبال استاد بگردن یه نیم نگاهی هم داشته باشن به فرصت‌های اسکالرشیپ که میتونن اپلای بکنن، که اگر برای یک سری از اونها قبل از اینکه حتی بیان میتونن اپلای بکنن، مدارک رو سابمیت بکنن اگر الیجیبل باشن، حالا وقتی بهشون تعلق میگیره یه فرصتی بهشون داده میشه که بگردن حالا استاد پیدا بکنن و پروگرام پیدا بکنن که این اسکالرشیپ در واقع منتقل بشه به اون دانشگاه برای تحصیل این فرد. خیلی خوبه وقتی شما اون اسکالرشیپ رو دارید با استاد مکاتبه میکنید و توی ایمیلتون میزنید که من یه همچین اسکالرشیپی رو دارم، گارانتی کردم، استاد خیلی بهتر جدی میگیرن ایمیل شما رو. برای خود منم پیش اومده که تو هم موردی که دنبال پوزیشن بودم چندین مورد استاد پیش اومد که به من گفتن که من کامل نمیتونم کاور بکنم، اگه تو چیزی از دولت خودت یا از سازمان‌های اسکالرشیپ دهنده تونستی گارانتی بکنی بهم بگو که من بقیه‌شو بهت بدم فول فاند بشی. توی کانادا مثلا 3 موردی رو که من میشناسم بچه‌ها خوبه چک بکنن، یکی در واقع تریلیوم اسکالرشیپ هست که در واقع توی این استانی که ما هستیم آنتاریو وجود داره، آنتاریو تریلیوم اسکالرشیپ OTS. این یکی از مواردی که بچه‌هایی که به خصوص رزومه‌های خوبی دارن میتونن بگیرن. یکی ونیر کانادا گریجویت اسکالرشیپ هست. ونیر و تریلیوم هر دو اگه شما کنم تو حدودای 40,000 تا 50,000 دلار هستن. عدد بسیار خوبیه. فکر میکنم حداقل 3 سال هست این میزان که کامل دانشجو رو از همه جور فاندینگ بی‌نیاز میکنه. و یه مورد دیگه هم OGS هست، آنتاریو گریجویت اسکالرشیپ هست که باز هم مربوط به دولت استانی آنتاریو هست. میدونم که تو استان‌های دیگر کانادا هم یه سری از فاندینگ ها از دولت استانی میاد. خوبه بچه‌ها بر اساس اون استانی که تارگتشون هست نگاه بکنن فاندینگ های استانی چی هست، نهادهایی که نیاز ندارن حتما فرد دانشجو باشه، میتونه موقع اپلای هم با مدارک خودش اپلای بکنه یا استاد مورد نظرشون اینا رو نامینیت بکنه. اینا رو هم خوبه پیگیر بشن. اگر رزومشون در حدی است که میتونن رقابت بکنن در این فرصت ها، حتما میتونه شانسشون رو افزایش بده. در مورد استرالیا از دید اپلیکنت، عموما راندهای اسکالرشیپی که دانشگاه‌های استرالیا دارن یک بودجه محدودی دارن که ریسرچ ترینینگ پروگرامه که دولت تخصیص میده به دانشگاه مختلف بر اساس بزرگی، بر اساس رنکی که تو کشور دارن و اینها، که افراد وارد یک کامپتیتیو رقابتی میشن، یا رقابت بین اپلیکنت ها میشن
از دل اونها یه تعدادی که اون پول میتونه بهشون تعلق بگیره انتخاب بشه که یک مبلغ مشخصی داره به صورت سالیانه و اگه طرف بتونه و یک تاپاپی هم از جای دیگه‌ای تامین بکنه، حالا از راه‌های مختلف وجود داره، کار اگه صنعتی باشه و اینها، میتونه مثلا 10,000 یا حتی 15,000 دلار استرالیا هم میاد روی اون پولی که سالیانه میتونه بگیره. این تیک ها و ددلاین ها هم مهمن، یعنی علاوه بر این که خب برای این اسکالرشیپ میخوای که اقدام بکنی، خب دانشگاه یو اس تایم مشخصی دارن، از مثلا اوایل دسامبر شروع میشه همینجوری میاد به جلو. استرالیا معمولا 2 تا اینتیک دانشگاهاش دارن و همیشه میگم کانادا سیمستر بیس باشه، ولی مثلا اروپا ادورتایز میکنن روی وبسایتاشو. اینا هم چیزی که دانشجوها باید در نظر بگیرن که اگر اون کشوری که میخوان اپلای بکنن چه شکل اینتیکی داره. چریتی ها و نان فور پرافیت فاندینگ هم هستن دیگه. ممکنه توی یک فیلد مشخص یک چریتی مشخصی باشه، یک کسی که مثلا ایندومنتی گذاشته باشه که این پول رو من میخوام مثلا سالی 2 تا دانشجوی پی اچ دی مثلا این رشته رو پروموت بکنن، که دقیق‌ترش رو قطعا افرادی که توی فیلد هستن بهتر میشناسن. یا میشه مثلا اشاره کرد به اون فاندینگی که برای بچه‌های کشته شده توی پی اس 752 هم دانشگاه ها در نظر گرفت. من یه چیزی در مورد خود کانادا اشاره بکنم. ببین یه سری در واقع اسکالرشیپ ها هم درون دانشگاه ها به یادبودهای مختلفی وجود داره. مثلا خاطرم از دانشگاه دالهاوزی یه اسکالرشیپی داشت، اگر اشتباه نکنم عبدالقادر بود اسم اون. این آقای عبدالقادر یک ظاهرا ایرانی بود که سالها پیش به سختی رفته کانادا و تو دانشگاه دالهاوزی تحصیلاتش رو پشت سر گذاشته و وقتی که حالا درسش تموم شده و به جایگاهی رسیده تصمیم گرفته یه اسکالرشیپی رو بنا بکنه که حالا به بچه‌هایی که رزومه های خوبی دارن ولی محدودیت های مالی دارن کمک بکنه تا اونها هم بتونن این راهو ادامه بدن. خوبه مثلا اینها هم تو دانشگاه های تارگتمون پیدا بکنیم. در کنار اون یه نهاد دیگه هم توی کانادا هست که فاندینگ خوبی میده، مایتکس هست، MITACS، که خب معمولا ممکنه برای بچه‌های بیشتر باشه که اینجا هستن، دوره دکتراشون هستن یا حتی مستر و حتی به خصوص پستاک. ولی خب خوبه مایتکس رو هم بچه‌ها چک بکنن ببینن چه فرصت‌های متناسب با شرایطشون و رزومه‌شون ممکنه براشون داشته باشه. و فکر میکنم آخرین روشی که ما داریم اینه که طرف میخواد بره یک کشور مشخصی، یه سری سایت هایی وجود دارن که فقط اون کشور رو کاور میکنن، مثل UK که jobs.ac.uk تمام فرصت های آکادمیکی که توی UK هست رو کاور میکنه و فکر میکنم ارتباط مستقیم با اون دانشگاه قطعا داره. توی نروژ مثلا jobnorge.no خیلی معروفه. توی آلمان سایت خود دیاده این کار رو انجام میده. خود اروپا هم سایت یوراکسس به صورت خیلی کلی‌تر فاندهای ماری کوری، فاندهای زیر مجموعه یوروپیان ریسرچ کانسیل رو کاور میکنه. خب یک خلاصه اول بگیم که ما چه روش‌های بررسی کردیم و وارد جمع‌بندیمون بشیم. ما ابتدا به وبسایت دانشگاه اشاره کردیم، سرچ اگزاستیوی که اونجا میتونین انجام بدین، خود ریسرچ پورتالای دانشگاه‌ها. بعد در مورد این صحبت کردیم که شما میتونید از لکچررتون بپرسید، اون میتونه دایرکت ریکامندتون بکنه یا معرفیتون بکنه. صحبت کردیم که گوگل دوست شماست، چجوری میتونید ازش استفاده بکنید، چجوری میتونید از گوگل اسکالر آدم‌ها رو شناسایی کنید و با آدم‌های بعدی برسیم، با متریک‌هاش آشنا شدیم. ما در مورد سوپروایزر از پایونیر صحبت کردیم، اینکه چه پارامترهایی توی یک استاد میتونه تاثیر بذاره برای آینده ریسرچ شما. در مورد ساینتیفیک ونیو ها که کنفرانس ها، ژورنال ها، توتوریال ها، ورکشاپ ها، از دل اینها چجوری میتونید موقعیت استاد پیدا بکنید. نتورک ها که میل لیست ها بودن، بلاگ ها، فروم ها. از دل پوزیشن کلاب چجوری میتونید استفاده کنید یا کانال های مشابه. چجوری میتونید منتور پیدا کنید، رابطه بین منتی و منتور چجوری باید باشه تا بتونید یک رابطه موفقی داشته باشید که ازش استفاده بکنید. سایت های اسکالرشیپ و پوزیشن، استفاده از شبکه‌های اجتماعی، رنکینگ ها چه نقشی این وسط میتونن داشته باشن و در انتها این که کلا این فاند از کجا داره میاد و توی کشورهای مختلف چه آپشن های منحصر به فردی میتونه پیدا بشه. من امیدوارم
که وقتی مخاطبمون این گفتگوهای حالا حدوداً 2 ساعته ما رو گوش میده خرسند باشه از این که زمان ارزشمندش رو گذاشته، صحبت‌های ما رو شنیده، نکاتی رو از دل صحبت‌ها و تجربیات قطعاً محدود ما بتونه استخراج بکنه که راهش رو باز بکنه. امیدوارم تونسته باشیم در خلال صحبت‌هامون کمکی هرچند کوچیک کرده باشیم به توانمندتر شدن مخاطبمون تا با تکیه بر داشته‌های خودش بتونه افق مورد نظر خودش رو ترسیم بکنه. مرسی هیراد از دعوتت. امیدوارم که این صحبتایی که کردیم بتونه یه کمک حتی کوچیکی هم که شده به چند نفر از بچه‌هایی که توی این مسیر هستن بکنه. یه فانوس کوچولویی دستمون گرفتیم، راهی که رفتیم و داریم یه نور کمی میندازیم، پشت سریامون هم یه ذره ببینن، شاید اون موانعی که ما بهش برخوردیم سر راهمون بوده رو اونا زودتر ببینن و برای مواجهه باش آماده باشن. امیدوارم که تونسته باشیم کمکی بکنیم. ممنون از علی و مهتاب عزیز که توی این اپیزود سخت و پر از جزئیات کنار من بودن. مرسی. خب وارد جنبندیمون بشیم. 2 تا اتفاق توی پوزیشن کلاب افتاده. یکی اینکه کلی پوزیشن داره منتشر میشه روزانه که تعدادشون هم اساتید ایرانی هستن. خوبه که حواستون بهشون باشه. و دومی این که سعی میکنیم با کانال‌های علمی مرتبط تبادل لینک داشته باشیم. اگه کانالی رو دارید یا میشناسید که فکر میکنید مخاطبان اونها و مخاطبان ما به درد هم میخورن، لطفاً با همون تماس بگیرید تا این موضوع رو ما تسهیل بکنیم. اطلاعات تکمیلی هر اپیزود شامل لینک ها و غیره در قسمت توضیحات یوتیوب منتشر میشه. مثلا این اپیزود که کلی جزئیات داشت، شما با اشتراک یوتیوب، اینستاگرام و دیگر پادگیرها میتونید زودتر از انتشار قسمت های پادکست مطلع بشید. در انتها من عذرخواهی می‌کنم که از ترکیب کلمات فارسی، انگلیسی، عربی و غیره زیاد استفاده شد برای اینکه بتونیم کلام رو منعقد بکنیم. در انتها ممنون که تا اینجا به همون گوش دادید و همونطور که ابتدای این قصه گفتم میتونید ما رو تو اپلیکیشن های پادگیر مختلف دنبال بکنید، مشترکمون بشید و در شبکه‌های اجتماعی هم ما رو فالو داشته باشید. لطفاً ما رو به دوستان خودتون معرفی بکنید تا کامیونیتی بزرگتر و متنوع‌تری رو کنار همدیگه بسازیم. تا اپیزود بعدی، خدا نگهدار.